من که بزرگترین مشکلات و حسایی که همیشه ناراحتم میکنه اینه که نمیدونم به کجا بگم خونه. به کورنر احمدرضا آجری خوش اومدید. امروز احمدرضا به استودیو کوزی کورنر اومده تا درباره سفرهای عجیب غریبش با هم بشینیم گپ بزنیم. یه نفر هست در کنار من که همیشه من باهاش در رقابتم. ببینیم دیدن قبیله مردخوارها چه تأثیری روش داشته. تو بری 4 صبح بشینی یه مراسمی رو نگاه کنی که خود هندی‌ها نمیرن نگاه بکنن. رفتن به فقیرترین جای ممکن روی کره زمین چه دیدگاهی رو بهش اضافه کرده. من یهو اونجا مغزم قفل کرد که آقا کی داره درست زندگی میکنه. آیا تجربه‌های زیسته‌ای که با سفر کردن به این جاهای عجیب غریب به دست میاره اون رو آدم خلاق‌تری کرده یا نه؟ چیزی رو به مردم میگم و خودم میفهمم که تا حالا کسی نگفته. دیدگاهش به زندگی چه تغییری کرده؟ هر روزت باید بهتر از دیروز باشه. نگاهش به باورهای بومی جاهایی که رفته دیده چیه؟ به ریشه خیلی دقت میکنه. آداب و رسوماتی که از نزدیک تجربه کردن چه تأثیری رو برش گذاشته؟ اصلا من چرا اومدم دارم اینو میبینم؟ در مورد ترس‌هاش صحبت کردیم، چیزهایی که به دست آورده، چیزهایی که از دست داده. تنها شده. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و احمدرضا همراه باشید. تو مدیا جم تیوی نباشید، HBO باشید. مثل گیم آف ترونز بیاید سالی یه بار 7 قسمت بدید، ولی اون 7 قسمت رو همه بشینن چند بار نگاه کنن. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما یک هدف گذاری 5 ساله برای کوزی کورنر قرار دادیم تا پروژه خودمون رو تبدیل به پروژه بین‌المللی کنیم. 1 سال ازش گذشته. تو این مسیر کمکمون کنید. کمک کنید با معرفی کردن ما آدم‌های بیشتری قصه کوزی کورنر و مهمون‌هاش رو بشناسن، بفهمن و باهاش ارتباط برقرار کنن. بریم ببینیم با احمدرضا در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. به نظر من گفتگوی جذاب و جالبی شده. بعد از اون میبینمتون. چطوری احمدرضا؟ عزیز منی، قربونت برم. تو چطوری؟ خیلی به کوزی کورنر خوش اومدی. ممنونم ازت، مرسی. گفتم پاشی بیای. من یه تجربه عجیب غریب داشتم زمانی که تدکس‌های مختلفو داشتم برگزار می‌کردم. ما تو تدکس تهران رضا پاکروانو برداشتیم و بردیم که سفرهای ماجراجویانه انجام میداد. و توی فرآیند کیوریت اون سخنرانی من متوجه شدم که سفر عجیب غریب رفتن خیلی روی خود آدم تأثیر میذاره. برای همین دلم میخواست حالا تویی که تمام تمرکز خودت رو گذاشتی روی سفرهایی که به سراغ عجایب مختلف میری، بگم بیای تو کوزی کورنر بشینیم در موردشون گپ بزنیم، ببینیم که واقعا چه اتفاقی داره اون طرف قضیه میفته. برای مثال تو چند وقت پیش فکر کنم مثلا 6-7 ماه پیش رفتی هند سراغ قبیله آگوری ها، اگر اشتباه نکنم. آگوری ها، بله. کسایی که دارن میبینن و میشنون، آگوری ها یه قبیله مردخوار هستن. دقیقاً. برای من اول قصه اینو تعریف کن که اونجا رفتی چه چیزی رو دیدی و تجربه کردی، تا بعد ورود کنیم ببینیم چه تأثیری رو روی خودت و ذهنیتت و حتی روی خلاقیتت داشته. خب اول از همه که سلام میکنم خدمت همه، خیلی مخلصم. یعنی این دیگه کلام منه که همیشه توی چیزا میگم، توی استوریام میگم، یعنی اندینگ استوریامو با مخلصم میبندم که یه حس خوبی با مخاطب داشته باشیم که خیلی دور از هم نبینیم هم دیگه. در رابطه با آگوریا بگم این که مرده‌خواری میکنن، ولی این که همیشه مرده بخورن نیست. چون آگوریا یه قبیله‌ای ان که پیروان تندرو شیوان، خدای شیوا. خدای آبیه که کلی دست بله بود دیگه. بله. خدای شیوایی که میگن خدای نابودگره. اینا پیروان تندرو شیوان و برای اینکه از چرخه سمسارا خارج بشن توی هندو شما باید بارها متولد بشی بمیری تا روحت پاک بشه و از این چرخه سمسارا خارج بشی و کلا دیگه وارد این چرخه زندگی نشی. اینا میگن آقا دنیا اگه اومده برامون خوب و بدی چیزی تعریف کرده، برای ما نیست. ما هیچ چیزی رو بدی نمیدونیم. یعنی که اگه گوشت مردن بخوریم جز بدی‌ها و گناه‌ها به حساب نمیشه. بنابراین تو بعضی از مراسماشون اینا از گوشت مرده ها
تغذیه میکنن. حالا گوشت مرده ها از کجا میاد؟ اینا کنار رود گنگ زندگی میکنن. رود گنگ مقدس ترین رود هنده، طوری که توش غسل میکنن، مرده هاشون رو میریزن اون تو، مسواک میزنن، همه کارو تو اون رود انجام میدن. و حتی کرونا هم که شده بود اینا گفتن آقا ما دست جمعی بریم تو رود گنگ، این کرونا از بین میره. اینا رفتن همه با هم رفتن تو رود گنگ، اصلا درصد کرونا توی 2 روز یه چیز نزدیک 30% افزایش یافت که اومدن جمعشون کردن و گفتن آقا نکنید این کارا رو نکنید، اتفاقی نمیفته. رود گنگ براشون مقدسه. اینا یه شهر دارن به اسم واراناسی یا بنارس که کنار این رود گنگه و اعتقاد دارن که آتیش شیوا اینجا روشنه و از اون آتیش استفاده میکنن برای سوزوندن مرده هاشون. اینا مرده هاشون رو میارن اونجا میسوزونن و یا خونه هایی دارن به اسم خونه های رستگاری. دیدی مثلا دم پیری ها رو میگه من حس میکنم که دیگه زندگیم قراره تموم شه یا یه همچین چیزی. اینا میان تو اون خونه های رستگاری میمونن، کسایی که سنشون بالا و اینا آماده مرگ بشن، آماده مرگ بشن که توی اون شهر آداب خاصی داره شهر نه یه سری خونه است فقط پیران. آره من رفتم تو خونه ها، اجازه فیلم برداری ندادن ولی یه سری خونه هاست که اتاق یارو نشسته یه لاغر و نحیف و یه نونی داره میخوره و منتظره که مرگش هر لحظه فرا برسه. وقتی هم که میمیرن یه پولی پرداخت میشه به اون خونه ها برای افرادی که بی بضاعتن و پول ندارن. اونا هم اگه دوست داشتن بیان توی این خونه ها بمیرن و توی شهر واراناسی بمیرن و جنازهشون کنار رود گنگ سوخته بشه با آتیش شیوا و خاکسترش ریخته بشه داخل رود گنگ که اینا به اون رستگاری و به اون چیزی که میخوام برسه. داستان این آگوریا چیه؟ آگوریا اونور رودخونه زندگی میکنن. آگوریا فیک هم داریم، یعنی برای اینکه توریستا باشه. آگوریا برای اینکه قبیله نیستن، قبیله‌ن ولی یه سری فیک هم داریم. اینا 12 سال حالا شاید تا 20 سال ریاضت باید بکشن تا بتونن وارد قبیله بشن. قبیله مدلی نیست که مثلا مال یه منطقه‌ای باشی. نه قبیله آداب داره، اصلا چیز دارن، معبد دارن. حالا عکس معبدش رو حتما بهت نشون میدم. معبدش عکس اسکلت سر جمجمه انسانه و بعد معبد دارن که آگوریای اصلی توی اون معبد فرقه‌ن یا قبیلن ولی قبیله‌ای که نمیشه هر کسی عضوش بشه، یعنی مثلا از طریق ازدواج کردن با هم دیگه بچه بیاد بشه آگوری نمیشه، باید بیاد به یه سری ریاضت ها بکشه تا بیاد بشه عضو اون قبیله. والا شاید بهش فرقم بگم ولی من به عنوان قبیله شنیدم، از خودشون به عنوان قبیله شنیدم. ولی یه موقع اشتباه نگم بگید آقا چرا اینجوری فرقه است یا قبیله. در کل میخوام اون درونشون رو بگم که به چه چیزایی اعتقاد داره. اینور مرده‌های اون پیراز آره اینجا رود گنگه. من اینو مثال بزنم، این رود گنگ این گردوها، اینجا جنازه ها رو میسوزونن، اینجا آگوریا زندگی میکنن. حالا اینجا که جنازه ها رو میسوزونن واسه هر مرده انسان نرمال یه چیز نزدیک 200 کیلو چوب لازمه. یعنی آدم نرمال رو بخوام بسوزونن 200. حالا آدم اگه سایزش بزرگتر بشه یه ذره مثلا منو بخوام نه دور نه 400 کیلو لازمه، مثلا من 150 کیلو لازمه. اینجوری بهت 200 کیلو چوب لازمه و آلودگی زیادی هم دارن تولید میکنن. من بعد خاکستر رو میریزن با جنازه تو آب دیگه. جنازه چیزی نمونه. یه خب نه خاکستر جنازه و خاکستر چوب و اینا رو همه رو میریزن تو آب دیگه. ببین بخشیشو میریزن. اون خاکستره که میشه با مرده میان یه سری طلا هم میسوزونن. یه مرده اگه چیز باشه دندون طلا داشته باشه یا چیزی از طلا هم داشته باشه میسوزونن. یه سری قبیله دارن، حالا که از قبیله‌های آگوری به قبیله‌های دیگه هم داریم میرسیم، که بهشون میگن طرد شدگان، که اینا زمان قدیم کسایی که گوشت گاو خوردن و اومدن اونایی که گاو خدا میدونستن اینا رو توی طرد شدگان گذاشتن. پسترین کارهای جامعه رو میدن به اینا. تمیز کردن فاضلاب و فلان، حق درس خوندن ندارن، حق خونه خریدن ندارن، حق هیچ کاری نمیتونن بکنن و پسترین کارهای اون شهر که واقعا شهر کثیفیه رو میدن به اینا که فوت میشن. اونا میان خاکستر رو که میریزن تو آب، اینا میرن اون آبو الک میکنن که ببینن طلایی چیزی پیدا میکنن که اگه طلا پیدا کنن تقدیم معبد کنن واسه شیوا. خیلی پروسه عجیبی داره. حالا آگوریا اونور رودخونه زندگی میکنن، اینورم مرده ها رو میسوزنن. بعضی خانواده ها پول ندارن 220 کیلو چوب بخرن، مثلا طرف 100 کیلو چوب میتونه بخره و هم میسوزه مرده. یارو یه دستش یه ذره میمونه، یه ذره پاش میمونه. اینا رو میرن میخورن. اونا رو شناسایی میکنن. شبا کنار رود که مثلا مراسمی باشه
میشینن شراب سنگینی میخورن و سلامتی هم میزنن و که واسه اصطلاحاً کانکت شدن دراگ خیلی سنگین میکشن، ماریجوانا خیلی زیاد ماریجوانا میکشن، یعنی همیشه چتن، الکل بسیار زیادی مصرف میکنن که بتونن مدیتیشن با کیفیت تری داشته باشن. اون چنین مدیتیشن این چیز دیگه است. اینا از اون ور میرن، یعنی مدیتیشن رو غافلگیر میکنن. ساعت مدیتیتی که های کردن دقیقاً ساعت ها مدیتیشن میکنن. 12 سال طول میکشه تا بتونن یه آگوری واقعی بشن و وقتی که یه آگوری واقعی میشن دیگه از اجتماع دور میشن، میرن تو کوه و بیابون و بعضی شبا میان کنار اون رودخونه، از رودخونه با قایق میان اینور که یه سری مراسم‌ها داشته باشن که من به یکی از مراسم‌ها رسیدم. ساعت 4 صبح بود. دفعه قبل که رفته بودم وارانسی اینا رو از دور دیده بودم و واقعا جرئت نمی‌کنی تو چششون نگاه کنی. خیلی آدمای ترسناکین. یه مدل آدم دیگه هم داریم که قیافه‌هاشون شبیه اینا درست میکنن. اینا واسه یه قبیله دیگه هم آرایش خاصی دارن، ریشاشون رو بلند میکنن، سفید میکنن، خاکستر مرده میزنن به خودشون. به اینا میگم بابا. یه اسم هندی هم داره با سین شروع میشه. بعضی آگوریا رو با اینا اشتباه میگیرن. آگوریا اصلا خودشون رو سعی میکنن قایم بکنن. این با اون باباهای ترکمن و اینا فرق داره. آره اصلا داستانشون متفاوت. ریاضتی که آگوریا میکشن، آگوریا بعضی وقت خونم میخورن، حتی باید مثلا ادرار هم بخورن. یه ژورنالیست ایتالیایی بود چندین سال پیش رفته بود با اینا زندگی کنه. اجازه میده 2 هفته رفته بود با اینا زندگی کنه. یه شب مراسم میگیرن، به این گیر میدن که باید بیای از این خون و از این ادرار بنوشی. یارو شبونه فرار میکنه، طوری که عصبانی شده بودن، گفته بودن تو داری با ما زندگی می‌کنی، باید به قانونای ما احترام بذاری، تو مراسم اومده. فرار کرده بود. اینا میان کنار این ور یه سری مراسم میان. ساعت 4 صبح بود و خیلی اتفاقی با یه نفر آشنا شده بودم که اونجا تور گاید بود، محلی بود. یکی از کارهایی که تو سفرام میکنم که یه نفر رو محلی پیدا میکنم، باهاش دوست میشم که اگه مشکلی برام پیش بیاد اون بتونه کمکم کنه. مجانی هم این کارو نمیکنه، پول میگیره. ولی خب خیالم راحته که مشکلی برام پیش نمیاد. بومیه بالاخره. بومیه، ولی خب دیگه مراسم آگوری شرکت کردن خود بومی‌ها هم جرئت ندارن. خود هندی‌ها ازشون میترسن و خیلی بهشون احترام میذارن که بعضن از روی ترسه. میگن اینا جادوی سیاه دارن و میترسن. حتی آگوری‌ها بعضی پولدارا که مریضن میان به آگوری‌ها پول میدن. خب هند جمعیت خیلی زیادی داره و آدما تو هند خیلی گم میشن. بعضی آدمایی که گم میشن یا بی خانواده‌ان یا اصلا هیچ کس و کاری ندارن و میان میگن خب ما میایم از تو جون تو بیماری رو میکشیم، میفرستیم تو جون این یارو که بی خانمان است پیدا کردیم، بعد اونو قربونی میکنیم. یعنی آگوریا میگن قدرت این کارم دارن. حتی یه ویدیو هم داره آدمو قربانی میکنه. بله آدمو قربانی میکنه. حتی بالا سر مرده میشن. 4000 سال پیشه. اصلا خب ببین این چیزایی که دارم بهت میگم کاملا چیزیه که اطلاعاتیه که از خود اون مراسمی که رفتن و کسایی که تو اون مراسم بودن و اینا رو میشناختن گرفتن. یعنی تو بری سرچ کنی شاید به یه همچین چیزی الان بسا یه سوالی تنگ کردی چرا؟ نه تو برای چی باید بری که اینا رو ببینی از نزدیک و نمیدونم یه بومی هم برداری که برسونی خودتو به مراسمی که میخوان مثلا مردار بخورن و چیه؟ پشتش چیه؟ احمد رضا چه چیزی انقدر کنجکاوش داره میکنه، مشتاقش داره میکنه که بره اینها رو از نزدیک ببینه و تجربه کنه؟ ببین خیلی باحاله. خودم همیشه به این فکر میکنم که چرا این جرأت رو از کجا میاری؟ چی تو وجودت میاد که میری این کار رو انجام میدی؟ حتی تنهایی پا میشی. من تو هند اتفاقی برام بیفته توی اون جمعیت تا بیان منو پیدا بکنن، اصلا بفهمن چه اتفاقی برای من افتاده، با توجه که خب همیشه پول ارز همراهمه، باید همراه باشه، بعضی جاها کش بدیم، همیشه کردیت کارت نیست. ولی همیشه به این فکر میکنم که خب این جرأت برای چی میاد؟ فکر میکنم شناخت خودم. یعنی بذار برگردیم به بچگی. یعنی برمیگرده وقتی که با تراپیستم صحبت میکردم، حالا نمیدونم چقدر درست بهم گفته یا چقدر، به خاطر اتفاقاتی که تو بچگی برام افتاده، یه سری تروماهایی که از بچگی دارم، هممون داریم، خیلی چیز عجیبی نیست. یه نفر هست در کنار من که همیشه من باهاش در رقابتم. یعنی یه احمد رضای بهتر هست که من همیشه با اون در رقابتم و همیشه خودم باید به اون ثابت بکنم. همیشه اون یه قدم من جلوتره. معیارهای سختگیرانه داری بسیار زیاد. و این کارو میکنم برای اینکه بگم این کارو تو میکنی که هیچ کس نمیتونه انجام بده. کسی نمیتونه بیاد بره 4 صبح کنار آگوریا بشینه و مراسمشون رو تماشا کنه. جرأت واقعا ترسناکه، واقعا کار ترس. اصلا اشتباه این کار. تو بری 4 صبح بشینی یه مراسمی رو نگاه کنی که خود هندی‌ها نمیرن نگاه بکنن. ولی من رفتم نشستم نگاه کردم
و صبحش که طلوع شد مشکلی پیش نیومد؟ نه من گیر ندادم اومدی اینجا چیکار می‌کنی؟ لباس هندی پوشید و خودتو مثل اونا کرده. آره دقیقاً لباس هندی پوشیده بودم، کورتا لباس بلند هندی پوشیده بودم، کلامو که همیشه میذارم و ماسکم زده بودم و یه استایل هندی تور، ریشم که دارم خیلی چیزا، یه استایل هندی تور با این تور، خیلی هم صحبت نمی‌کردم با دوربین و اینا فیلم آروم فیلم و گوشی فیلم می‌گردم. آره اصلا یه مراسمی رسیدم که 2 تا خانم روس اومده بودن که آگوریا مراسمو داشتن اجرا می‌کردن، میرفت مرده برمی داشت می آورد، نمیدونم شراب می‌خوردن. این خانوما اومده بودن توریست بودن اومده بودن که با اینا رابطه جنسی برقرار کنن تا از طریق چاکرای خاجی انرژی که اونا دارن یا اون حالا جادویی که تو بدن اونا هست و بکشن تو بدن خودشون و برن حالا جادو آگوریا رو بگیرن ببرن. قدرت میان آگوریا آدمایی که انرژی زیادی دارن. خب حالا بعضی از هندی‌ها و بیشتر هندی‌ها معتقدن که این انرژی سیاهه، انرژی تمیزی نیست. کسی که میره مرده میخوره، کسی که شراب بسیار میخوره، انرژی تمیزی نیست و اینا از طریق این انرژی سیاهه کاراشون رو راه میندازن. حالا اونا خانمای توریست اومده بودن که با اینا رابطه برقرار کنن که از طریق چاکرای خاجی انرژی اونا رو بکشن تو بدن خودشون و برن حالا به کارهایی که برسن دیگه، یعنی کاری که میخوان از اون انرژی استفاده بکنن تو بعد منفی. تو محیط بودی احساس این که انرژی خاصی داره داشتی؟ ببین یه حالت سنگینی که اذیتم میکرد. صبحش که حالم بد بود، یعنی طوری که همون فرداشو وایسادم و پس فرداش واراناسی رو ترک کردم، طوری که پس فردای همون شبی که آره مراسمو که دیدم فرداش وایسادم که برم ویدیوی معبدشونم بگیرم تو شهرم، یه چرخی بزنم و بعد جا داشت بمونم 3-4 روز ولی خسته شدم دیگه. یعنی با اینکه پروازم مثلا پس فرداش بود، پرواز برگشت رو گرفته بودم، 2 روز مونده بود به پرواز برگشت، من 2 روز زودتر رفتم فرودگاه موندم. یعنی ترجیح دادم فرودگاه بیشتر بمونم تا از اونجا. داشتی؟ ترس نبود. چی بود به؟ مغزم خسته شده بود که یه همچین چیزی رو دیده بودم و درکش برام یه ذره سخت بود. حالا من مرده‌خوری رو قبلا دیده بودم، مثلا سال قبلش دیده بودم ولی ویدیوهاشو دیده بودم، آگوریا رو دیده بودم، مرده‌خوری و ویدیو شده از نزدیک تجربه نکرده بودم. و سال قبلش با یکی از دوستام که ایرانی هندی بود رفته بودم، اون ترس رو نداشتم. امسال تنها رفتم. تنها رفتم مقدس ترین شهر هندوها که شلوغه و اصلا یه مراسمی هم بود نزدیک بود که بعد از سالها بعد از کرونا می‌خواست انجام بشه. یه مراسم خیلی عجیب بود، کلی آدم اومده بود. مراسم رو که دیدم خسته شدم. یعنی اوکی به چه قیمتی دیگه حالا میخوای ببینی دیگه، روحتو داری در میاری دیگه. تأثیرش برام این بوده که ترس یه ذره برام دیگه بی‌معنی شده. خیلی چیزا تو صحبتات اشاره داشتی که یه احمد رضا ثانوی کنار خودت داری میبینی دائم در تلاشی که از اون بزنی جلو، رشد بیشتر داشته باشی. 100% چون تصویر ایدئال است دیگه. در ادامه یه اشاره ریزی هم داشتی که من برنامه ریزی کرده بودم که محتوارم تولید کنم. سوال اینه که تو الان برای کدومش داری سفر میری؟ یعنی اگر قرار باشه محتوا تولید نکنی هم سفر میری؟ 100%. اصلا سفر شناخت خودم رو از سفر میونم. من سفر میکنم که خودم رو بهتر بشناسم. این سفره الان مثلا رفتی آگوریا رو دیدی، تو خودت چی پیدا کردی؟ اصلا اینکه دیدن آدمای دنیا، اینکه با چه عقایدی با چه اعتقادی زندگی میکنن، این برای من یه موضوع خیلی جذابه. حالا از اتیوپیش بگیر، از هندش بگیر، از ژاپنش بگیر، این موضوع خیلی جذابه که مردم دنیا با چه اعتقادی دارن زندگی میکنن. نه اینکه مثلا جای زیبای هند کجاست، تاج محل چیه، یا مثلا فلان جای تونس مثلا خوشگله. زیبایی که برای سفر تعریف میشه و خیلی‌ها میرن به این سفر، برای من معنی نداره. برای من ابنیه برای جذابیت نداره، یا حتی مناظر طبیعی. اصلا زیر پوست شهر، زیر پوست کشور زندگی کردن، مسیر متفاوت رفتن و نگاه کردن به اون زندگی که واقعا فرهنگ آداب و رسوم، اون برای من جذابه. حالا میام تو این جذابیت، تو این آداب و رسوم دنبال عجایبه میگردم. چرا؟ به خاطر اینکه هم دوست دارم مخاطبم تو این سفر با من شریک باشه و یه محتوای یونیک بدم که کسی تا حالا نداده باشه. این همون چیزیه که میگی یه تجربه‌ایه که از اون احمد رضا ممکنه تو رو بذاره جلوتر، حالت بده جلوتر. این باعث میشه که خود تو تونستی انجامش، کسی تا حالا انجامش نداده. انگار مثلا به خودم دارم یه گل میزنم.
یه همچین حالی، یه حس خوبی میگیرم. یعنی تو رفتی انجامش شد، بعد از من الان رفتن یه سری‌ها رفتن ولی باز نتونستم برن تو مراسم آگوریا شرکت بکنن چون نمیشه اصلا. ولی واسه خودم این یه خیلی حرکت خفنی بوده که رفتم تو مراسمه. و تو داری میگی که به خودشناسی کمک میکنه. بله. الان مثلا این که تو بدونی یه قبیله‌ای هم وجود داره که مرده‌خوارن، که میرن به خودشون سختی تحمیل میکنن، میرن آداب و رسوم عجیب غریبی رو انجام میدن تا حالا به قول خودشون از این چرخه زندگی خارج بشن، تا به بودا برسن، تا به شیوا برسن. آره. خب این مسیری رو که میخواد طی کنن تو متوجهش میشی. خب چه تأثیری توی تو داره؟ میخوام بدونم کاربردش چیه. تو فقط صرفا رفتن و دیدن و تجربه کردنه کافیه یا یه اتفاق دیگه‌ای رو داری تجربه میکنی؟ ببین همیشه من عاشق دونستن بودم، همیشه دنبال سرچ کردم، همیشه دنبال که بخونم بفهمم. حالا بچگی فیلم میدیدیم، نمیتونیم سفر بکنیم که. بعد که فهمیدم تو ایران سفرهای داخلیمو شروع کردم، میرفتم روستاهای مختلف، آدمای مختلفو میدم. سفره باعث میشه که من حس درونم تقویت میشه نسبت به دنیای بیرونم، اینکه چقدر آدما میتونن با هم متفاوت باشن، در عین حال چقدر میتونن شبیه به هم باشن. اینطوری بهت بگم که فوق العاده مراسمات داریم تو دنیا که شبیهش تو کشور خودمون هم هست، یعنی ما داریم. عجیب غریبه. زارگیری تو قشم، واقعا ریلش هم تو پیجم گذاشتم. زارگیری یه مراسمی که واسه جنوبی‌ها خیلی میدونی که ریشه‌های آفریقایی داره، از آفریقا اومده وارد ایران شده. دقیقاً. و اینکه تشابه آدما تو یه سری از این داستاناست که نسبت به همدیگه، یعنی اینکه تقریبا همه این هم دارن فکر میکنن، همه این هم دارن برداشت میکنن. حالا اون زبونش هندیه ولی یه مراسم عجیب داره. نمیگم آگوری شبیه ماست یا شبیه آفریقایی است، ولی داستان اینه که الان که این عجایب تمومی نداره و برای شناخت بهتر دنیا این عجایبه که به تو کمک میکنه دنیا رو بهتر بشناسی. این عجایب است که باعث میشه تو مغزت به چالش بیفته که اون داره چی کار میکنه، چرا برو سرچ کن چرا داره مرده میخوره، چرخه سمسارا چیه، چرا میخواد بغل شیوا وایسه. این وقتی که اطلاعات منو افزایش میده، همین که باعث میشه من وقتی توی جمع میتونم راجع به این مسئله بشینم ساعت‌ها صحبت بکنم و اون جمع میخکوبه این صحبته بشه. این برای من جذابیت داره، حس خوبی بهم میده. از کی سفر شروع کردی؟ 11 ساله با داخلیا در نظر بگیریم دیگه. سفر داخلی هم میرفتی، محتوا تولید میکردی یا صرفا سفر داشتی برای دل خودت میرفتی؟ یه گوپرو داشتم میبستم جلوی ماشین، عکاسی میکردم، فیلم برداری. جایی هم انتشار میدادی یا نه؟ پیج شخصی میذاشتم و خیلی یعنی دغدغت این که قصه رو بر بقیه تعریف کنم نبود. اول همین اولویت رو داشتی که برم خودم تجربه کنم. دقیقاً. یعنی این کیوردز هم دوست داشتم روم باشه که امرزا همون پسر است که میره سفر میکنه و عجایب دنیا رو نشون میده. این دوست داشتم وقتی اسمم یه جا میاد بگن همون که چیزای عجیب غریب نشون میده. دوست داشتم همیشه مستندساز سفر بشناسن منو، تا مثلا بگن ترافل بلاگر. مثلا اسم بلاگره رو دوست ندارم هیچ وقت. همیشه میگن بلاگره، میگم نه، من مستندساز سفرم. بلاگر یه روزمرگی داره، من روزمرگی ندارم. فقط وقتی میرم سفر شروع میکنم تولید محتوا. خیلی از زندگی شخصیم تو پیجم چیزی نمیذارم. این سفره طبق صحبتات من متوجه شدم باعث شده تو کلی چیزهای جدیدی که حتی اگر میخواستی بشینی ایده پردازی کنی به ذهنت برسه نمیرسیده رو باهاش رو در رو بشی. باعث شده فرهنگ‌های مختلف رو باهاش آشنا بشی. باعث شده پذیرشت و درک متقابلت نسبت به آدم‌های دیگه افزایش پیدا کنه. یه نکته جالبی رو گفتی که فهمیدم خیلی شبیهیم در عین این که با هم متفاوتی. دقیقاً. دیگه غیر از اینها چه چیزی برای تو داشته؟ چون آدم‌های دیگه هم از جنس دیگه میتونن این تجربه زیسته رو به دست بیارن که درکشون رشد کنه، پذیرششون رشد کنه. لازم نباشه برن ساعت 4 صبح مرده‌خوری مثلا آگوریا رو ببینن. میخوام میدونی برم عمیق‌تر بشم، ببینم اون لایه‌های زیرتر چه چیزهایی داشته که تو رو مشتاق‌تر داشته میکرده برای اینکه بری این زحمت رو به جون بخری، چون خطرم داره قاعدتاً. تونستن حسین صادقانه بهت بگم، اینکه تو میتونی برام خیلی، اینکه احمد رضا تونسته برام ارزشمند بوده. تو میتونی که بگن احمد رضا رفته این کارو کرده.
اینکه تو وقتی یه جا میشینی مثلا یه مهمونی میاد میگه مثلا میخوای منو معرفی کنی، امیرزا دوستم جهانگرده، یه تجربه داره که با مرده‌خورا مثلا رفته زندگی کرده. دال بر ادعا نباشه. یه خاطره بچگیم تعریف کنم با تراپیستم که آره بفهمم. من چیه؟ خودم اول از همه من یه پسری بودم که بچه وسط خانواده بودم. پدر مادر رو بچه اول تجربه میکنن. اگه بچه اول خوب جواب بده رو بچه دوم پیاده سازی میکنن. اگه بچه اول بد جواب بده رو بچه دوم پیاده سازی نمیکنن. بچه دوم میمونه رو رهاش میکنن. بچه سومم که تعتقاریه دیگه، اگه واسه این نکنیم واسه کی بکنیم. داستان من برمیگشت به این. 3 تا بچه‌ای؟ 3 تا پسریم، 3 تا داداشیم. من فاصله ها چجوریه؟ 4 سال. دقیق. و اینه که من داداش کوچیکم، داداش بزرگم که همیشه پشتم بود، من نوکرش هم هستم. داداش کوچیکم عشق زندگیمه. یعنی اگه بگن آقا تو حاضری مثلا یه آدم هست قلبتو میتونی در بیاری بهش بدی، من قلبمو میدم مثلا به داداش کوچیکم. انقدر برای من عزیزه. و تو 19 سالگی مهاجرت کرد و خیلی سخت رفت استرالیا. داستانش خیلی طولانیه و طوری بود که من 3 ماه 4 ماه افسردگی داشتم، فقط گریه می‌کردم. وقتی که رسیدم تو اتاق دیدم نیست. آره دیدم لباساش هست خودش نیست و باورم شد که آدمی که میگه دارم میرم رفته دیگه. یعنی هیچ وقت نمیتونستم بپذیرم. حتی 3-4 ماه درگیر هستم. و اینم اضافه کنم که من همه دوستام تا الان مهاجرت کردن، فقط الان 2 تا دوست صمیمی 3 تا دوست صمیمی موندن اینجا، بقیه مهاجرت کردن. خودت هم بیشتر اوقات البته ایران نیستی دیگه. آره ولی خب دیگه. تو الان خونه رو کجا میبینی؟ خونه من سفر. من که بزرگترین مشکلات و حسایی که همیشه ناراحتم میکنه اینه که نمیدونم به کجا بگم خونه. یعنی همیشه مسافرم، حتی وقتی ایرانم تو خونه خودمونم هستم چمدونم آماده است. ما اولین باری که همدیگه رو دیدیم قرار گذاشتیم با هم ضبط کنیم فکر کنم تو پاییز بود. بله. بعد از پاییز تا الان فکر کنم در مجموع تو 2 هفته تهران بودی، همش سفر بودی. ایرانم که بودی سفر داخلی بودی. قشم خیلی میرم. من خونه ندارم صادقانه، نقطه امن دارم، جزیره قشم. وقتی میرسم قشم یه نفس راحتی میکشم، میگم خب میتونی اینجا شارشی و برگردی دوباره تو مسیری که هست. جزیره، غروبش، طلوعش، ساحلش. این احساس امنیت نداره. اینکه تو احساس تعلق به یه جای فیزیکی نداشته باشی. احتمالاً به آدم‌ها کامیونیتی هم همینطوریه دیگه. آیا آدم‌ها و گروه دسته جامعه‌ای رو داری به عنوان کسایی که بگی که من مال اونا، خیالت آسوده باشه، احساس تعلق خاطر به اونها داری؟ ببین نه، من که بزرگترین مشکلاتم با پارتنرم این بود که تو نیستی هیچ وقت. خیلی اوکی بودیم ما هم دیگه ولی من هیچ وقت نبودم و همیشه میگفت من نمیدونم تو هستی نیستی، اصلا کی باید تو رو داشته باشم کی نباید تو رو داشته باشم. یعنی حتی توی رابطه عاطفی هم سر کارم سر سفرهام به مشکل خوردم. وقتی که برمیگردم از سفر انقدر همه چی سنگینه برام. تجربه کنم رفتم اتیوپی، برگشتم با کلی دیتا بچه‌ها تو دره اومو، انسان‌های اولیه. رفتم سفر برگشتم نیاز دارم مغزم استراحت کنه که دوباره بفهمم که من الان برگشتم استراحت کنم تو خونم دیگه. نیاز دارم با اینکه مثلا 2-3 روز با کسی صحبت نکنم، بعد همه اینا رو جمع‌آوری اطلاعات بکنم، استوری تلینگمو تمام بکنم، سفرمو تمام بکنم، با ادمینم دایرکتامو چک بکنم، با کارهای سفر بعدی آماده کنم. تمام این کارا رو بعد از سفر دوباره شروع میشه و در اصل نمیتونم با آدم‌ها ارتباط خیلی صمیمی و نزدیک داشته باشم. هستم ولی نیستم. اگه شغلت سفر کردن نبود چی؟ باز دوباره فکر می‌کنی انقدر سنگین بشه سفره برات؟ چون میدونی ذهنیت چیه؟ همه سفر رو به عنوان یه سوپاپی که میرن انرژیشون رو تخلیه میکنن، حالشون رو سبکتر میکنن، کیفیت یه سری چیزهایی که جایی که بودن نداشتن رو به دست میارن، برمیگرده مثلا آخه رفرش شدم فلان شدم، حالا خستگی سفری که در میکنه سبکتره. ولی تو داری میگی که من با یه بار جدیدی به خاطر داده های سنگینی که خیلی عجیب غریبه. آره. چون سفر عجیب غریبیه. بله دقیقاً. من میرم سفر که بفهمم. من میرم سفر مثلا اگه ساحلی باشه ساحل نمیرم. میرم تو دل شهر ببینم مردم دارن چیکار میکنن، چی ندارن، چه جوری مثلا زندگی میکنن، نوشیدنی مورد علاقه شون چیه، شغلشون چیه، وضعیت زندگیشون چه جوریه. میرم دیتا کسب کنم برگردم. خب این دیتایی که به دست میاری و جدا از اون محتوایی که به عنوان تولید کننده محتوا تولید میکنی و منتشر میکنی، خب همین
پس چیکارش میکنی؟ قرار بود با هم دیگه صحبت کنیم راجع به که پادکستش بکنم یه روز، به حالا قراره اینو بامزه میشه که دارم خب این فکر تو باید پس بدی دیگه باید... تا بتونی. این حالا یه چیز واقعیه، ذهن ما یک ظرفیت محدودی داره. درسته. برای اینکه بتونیم داده های جدید رو با کیفیت واردش کنیم و استفاده کنیم و تحلیل کنیم، بایستی پس بدیم، بایستی خروجی داشته باشیم. حالا تو وقتی اینا رو داری جمع میکنی استفاده هم نمی کنی، یه جا سرریز میشه. اصلا سرریز شده، تو زندگی شخصیم هم تاثیر گذاشته، یعنی اومده روی شخصیت و کاراکترم تاثیر گذاشته. این خودش داره اذیت کننده میشه برام، بخاطر اینکه سر همین تراپی میکنم، تراپیایی که چند ساعت طول میکشه. گفتی یه احساس مشابه ترسی و بعد از اون با آگوریا یه شب سپری کردن تجربه کردی. آره، با دوچار کابوس یا نه کابوس و اینا نبوده، ولی با تراپیستم که همیشه صحبت میکنم میگم، چون اون برگردیم به اون خاطره‌ای که میخواستم بگم، چون میگه تو میخوای یه خود بهتر از خودت بسازی و اون ورژن همیشه یه قدم از تو جلوتره، تو فکر میکنی که این مسیر درستیه. شاید به قول تو من باید بیام این دیتا رو خالی بکنم، دیتا رو پس بدم که سبک‌تر بشم تا بتونم دیتای جدید بگیرم، بهتر بتونم آنالیز بکنم. حالا این آنالیزا رو الان بهت میگم، مثلا سفر ژاپنم و سفر اتیوپیم، یهو من وسط سفر ژاپن قفل شدم. یه لحظه اینو نگه برمیگردیم بهش. یه چیزی رو باز کردیم ازش فاصله گرفتیم. تو کودکی چون بچه وسط بودی احساس رهاشدگی داشتی. خب این رهاشدگی چرا باید منتج بشه به این که تو سفر بری؟ توی کودکی اتفاقات عجیبی برام افتاده بوده. وقتی که با تراپیستم رفتیم به ریشه ببینیم که اصلا این داستانا برای چیه که امرزا انقدر خودش رو اذیت میکنه، امرزا انقدر خودآزاری داره. تو رابطه‌ام مشکل داشتم، توی مثلا ارتباطم با آدما بعضی وقتا به مشکل می‌خوردن. 0 و 100 بودم، یا مهربونی خیلی زیاد یا یهو هیچ خوبی نمی‌کردم و طرفم فاصله می‌گرفت. هیچ وقت حد وسط، یعنی ولومه هیچ وقت وسط نبوده که طرف بگه امرزا یه آدمی که حد وسطه. توی کارم 100م. اگه نخوام کار بکنم 0 میشم. وسط ندارم که بگم یه میانه‌ای رو دارم. رسیدیم توی عکس‌ها که داشتیم مرور می‌کردیم، رسیدیم به 2 تا خاطره بد. خاطره بد زیاد بود، ولی یهو این 2 تا از اون ریشه بولد شد اومد بالا. اینو چند شب پیش تو ژاپن واسه فالوورام تعریف کردم. یکیش این بود که روز عید بود. روز عید طبیعتا ما بچه‌ها یادت دیگه لباس نومون رو میپوشیدیم، بعد جوراب نو، خوشتیپ، توقع داشتیم که هر جا میریم بهمون توجه بشه، بگن چه خوشتیپ شده، چه قشنگ شده. من شلوار پیشبندی پوشیده بودم، یاد مد شده بود که این پیشبندی بندی‌ها مد شده بود و ما پوشیدیم و رفتیم خونه آقا جونمون، خاله‌ها بودن و نمیدونم فک و فامیل و اینا. یکی از این فامیلای ما برگشت گفتش که اما رضا این لباس دخترونه چیه پوشیدی؟ آقا یا همه زدن زیر خنده. صرافون بود. ببین شلوار پیشبندی بود، بندار یه سره بود. آره. پسرا هم میپوشیدن، خیلی چیز عجیبی نبود. همین الان هم میپوشن. بله. چرا لباس دخترونه پوشیدی؟ یا همه زدن زیر خنده ناخودآگاه. بگم مثلا یه 20 نفر شروع کردن به خندیدن، بعد خودم هم به خودم خندیدم برای اینکه با جمع یکی بشن. ولی بعدش خیلی ناراحت بودم که چرا من که لباسم خیلی قشنگه، من توقعی نداشتم که بگن تو چقدر خوشتیپ شدی، چقدر قشنگ شدی، فلان شدی. این یه خاطره بدی بود که تونستیم با تراپیستمون در بیاریم و خیلی اذیت شدم سر اینکه خاطره رو در آوردن. روزها مثلا حالم بد بود که چرا تو بچگی به من یه همچین رفتاری شده، چرا هیچکی نیومده جلو اینا. و همین الانم من میبینم تو خانواده‌ها، بعضی از خانواده‌ها همچین رفتاری میشه به شوخی، چرا لباس دخترونه پوشیدی، انگار مثلا طرف نظر نده میگن زبون نداری. آقا نظر نده، تو نمیدونی رو اون بچه داری چه تأثیری میذاری. یه بارم رفته بودیم مشهد، منو بردن حرم امام رضا و بعد گفتن که امام رضا یه فامیلی بود، حالا اسمشو نمیارم، میبینمش ولی همیشه ازش دورم، یعنی میبینمش بعضی وقتا خونه مادر بزرگم ولی هیچ وقت نمیتونم بهش نزدیک بشم، در حد سلام علیکه. یه حس غریبی به دوری بهش دارم که فهمیدم واسه اون دوران بچگیه. تو حرم امام رضا برگشت گفتش که امام رضا اینجا بلند بلند دعا کن، خدا صداتو بلند بلند میشنوه، به دعاها جواب میده. آقا من داد میزدم خدایا مراقب پدر مادرم باش، خدایا کمک کن من بزرگ شم موفق شم، خدایا فلان. بچه دعاهاش چیه مگه؟ همینه دیگه، دعایی نداره که. آقا من این دعا رو بلند چسبیده بودم به زری، بلند بلند دعا میگم، بعد یه برشم میبینم همه دارن پشت سرم میخندن فلان. گفتم میخندن دیگه، به من چه ربطی داره؟ آقا برگشتیم خونه و خونم همه با هم فک و فامیل همه با هم گرفته بودیم یه خونه، این بزرگا گرفته بودیم تو مشهد اجاره‌ای. یا این آقای شیرین شد اومد تعریف کرد که تو حرم امام رضا امام رضا بلند بلند دعا میکرد، همه بهش خندیدن. دعای منو شروع کرد بلند بلند تو جمع گفت.
دوباره همه خندیدن و با تراپیست هم به این نقطه رسیدیم تو بچگی زیاد این اتفاقات برای من افتاده که این باعث شده که تو حتی اگه الان ورژن خوبی هم داری باورش نداشته باشی و فکر می‌کنی خوب نیستی و فکر می‌کنی باید بهتر از این باشی، در صورتی که شاید بهتر از این وجود نداره و تو داری سعی بر بهتر شدن داری. و من این مشکل رو با خودم دارم که تو هر روزت باید بهتر از دیروز باشه. تمرکز کن، جلسات رو میری، موضوعت مشخص باشه، مسلط صحبت کن. بعد از جلسه میشینم آنالیز میکنم آیا این صحبتی که اینجا کردم درست بوده یا نبوده. هی میشینم دنبال ایراد گرفتن از خودم به جای اینکه خودم رو تشویق کنم، بگم اینجا خیلی خفن صحبت کردی، اینجا خیلی خوب گفتی. میشینم تو محتوام دنبال ایراد میگردم به جای اینکه بگم چقدر ادیت خفنی زدی، چقدر جای خفنی رفتی. این باعث شده که حس خوبه که همه میرن از سفر میگیرن، من نمیگیرم، چون میگم تو سفر باید صدمو بذارم، بهترین محتوا رو در بیارم، یونیک ترین کانتنت رو در بیارم، یونیک ترین تجربه رو به دست بیارم که هم آدینس هم ببینن، عشق کنن. یه چیزی رو ما فقط تو صفحه امرزا میبینیم. من اگه 1 ماه پست نذارم آنفالو ندارم و به محض اینکه پست میذارم یا استوری میذارم همه میگن کجا بودی، دلمون تنگ شده، چرا نیستی. این خیلی ارزشمنده که مخاطب نمیره تو از لیست فالووراش. همیشه میگم به دوستان که کار مدیا میکنم، میگم آقا به مدیا جیم تی وی نباشید، اچ پی او باشید. مثل گیم آف ترونز بیاید سالی یه بار 7 قسمت بدید، ولی اون 7 قسمت رو همه بشینن چند بار نگاه کنن. اگه من بیام هر روز استوری بذارم وقت مخاطبمو دارم میگیرم، مجبورم بعضی وقت کیفیت استوری میاد پایین. سعی میکنم اون ورژن خفنه باشه، اون بهترین ورژنه باشه تو استوری تلینگش، تو هر چیزی. اصلا این داستان از بچگی باعث شده که من هیچ وقت اون حس خوبه رو تو زندگیم تجربه نکنم. یعنی به من مسیج میدن امیررضا خوش به حالت، همش تو سفری. تو نمیدونی من تو سفرم چه حسی دارم. حسم اینه که مثلا فلان کسک از شیراز که رو ویلچره به من مسیج میده، میگه امیررضا من توی سانحه نمیدونم تصادف پاهامو از دست دادم، دنیا رو دارم از نگاه تو میبینم، دمت گرم. یه بچه روستایی مسیج میده من به عشق تو میرم اینترنت میخرم. بعضی وقتا که میبرم کم میارم و میگم ولش کن بود، خسته میشی. اسکیموتراپی میری؟ طرحواره درمانی میری؟ آره خسته میشی، ولش کن. بعد همون لحظه یه مسیج برای من میاد امیررضا به عشق تو میام اینستاگرام، تو رو دنبال میکنم، خیلی جای خفنی میری، دمت گرم از استراحتت میزنی، من درک میکنم از خوابت داری میزنی. یهو انگار یه منو دوپینگ میکنن دوباره پاشم برم. خب سفرها اختلاف ساعتی داره، به خاطر اون اختلاف ساعتی من باید ساعتمو طوری تنظیم کنم که با تایم ایران استوری بذارم. استوریامو باید آماده بکنم، متن رو استوریو باید بنویسم، کال تو اکشن ها رو باید آماده بکنم، ای تا زد استوریمو باید مشخص کنم. یعنی مسیر روزمو مخاطب باید ببینه که کجا بوده، کجا تموم شده و خودشو توی روز سفر کنار من حس کنه. همش تو خیابون در حال دنبال سوژه پیدا کردنم و سوژه رو همون لحظه که عکس میگیرم همون لحظه کپشن براش مینویسم. تو بچگیات به خاطر بولی شدن یه روانبونه جدیدی رو سوار شد، تله بی‌ارزشی رو دچار شدی، احساس بی‌ارزشی داشتی که داری روش کار میکنی. یه بخشی از چیزی که الان داری تجربه میکنی به واسطه سفر، چون تجربیاتی که انجام میدی از 8-9 میلیارد جمعیت زمین یه تعداد خیلی خیلی معدودی دارن میرن تجربه رو به دست میارن، یک احساس ارزش و معنایی، احساس متفاوت بودنی داری به دست میاری که اونجا مثلا بتونی خودت رو راضی نگه داری، بگی که من یه کاری که میلیون ها میلیارد ها نفر انجام ندادن رو دارم انجام میدم. سوال اینه که آیا واقعاً داره حال تو رو خوب میکنه یا نه؟ صادقانه بگم، صادقانه بگو. حالمو خوب میکنه ولی یه جور فراره، یه جور فرار از حاله. فرار رو به جلوه. فرار رو به جلو از حاله. چون اگه ثابت بمونم میشینم از خودم ایراد گرفتن که چرا اینو اینجوری گذاشتی، چرا مثلا این محتوا رو چرا اصلا استوری نمیذاری. دقیقاً نظرم به این جلب شد دیگه، چون تو رفتی یه تجربه خیلی عجیب غریبی رو داشتی با این عنوان که این خیلی خاص و بکره دیگه، یه تجربه زیسته‌ایه که 1 در میلیون یه نفر ممکنه بره سمتش. ولی باز اومدی نشستی چقدر بد کار کردم، ای کاش مثلا اونجا که رفته بودم از این زاویه فیلم گرفتم. مثلا همین وسواسو دارم. کیفیت تجربه رو میاره پایینی. درست میگی، به این فکر نکردم. خب این رود سواره، یه اشاره‌ای داشتی که وسط سفر ژاپن یهویی خالی کردی. آره. یعنی چی خالی کردی؟ اولا که خیلی برام عجیب بود. هیچ وقت تو زندگی سفر ژاپن عجیب بود. کلا مسیر سفر کردن برام عجیب بوده. من هیچ وقت فکر نمی‌کردم تو زندگیم یه روز برم ژاپن رو ببینم.
تو آگوریا رو دیدی بعد رفتی اتیوپی قبیل در انسان‌های اولیه، یعنی بعد دره رفتی اومو قشم زادگاه یه ماه بشریت. فکر کنم قشم بودی بودم. بعد یهویی پاشدی رفتی ژاپن. اصلا این مسیر سفری و کی داره میچینه؟ مسیر سفریه پیش میاد یهو. یعنی چی پیش هیچ میاد؟ برنامه‌ای از قبل براش تعریف نشده. یه سری مسیرها روبرومه، بینشون انتخاب میکنم، اونی که انتخاب میکنم نمیشه، اونی که بهش فکر نمیکنم میشه. مثلا ژاپن رو فکر نمیکردم توی 2 سال آینده برم ببینم. چرا؟ چون کلی بلاگر سفر رفته بودن، دیده بودن و نشونش داده بودن. واسه من مسیر جذابی نبود که برم ببینم، چون دوست داشتم توش کانتنت خوب در بیارم، یونیک باشه. خیلی اتفاقی شد ویزای ژاپن رو گرفتم و بلیط رو گرفتم و هتل نگرفتم. رسیدم فرودگاه اوساکا، گفتم هتل نداره. بعد رسیدم به یه کشوری که از نظر تکنولوژی یک دنیاست، با اختلاف یک دنیاست. بعد نشستم دارم تو بوکینگ دنبال هتل میگردم، مثلا هیچ شناختی از شهر ندارم. اگه 8 سال پیش 9 سال پیش ازم میپرسیدی میدونی قراره آینده مسافرت کنی، ژاپن رو ببینی، اروپا رو ببینی، مثلا کارت بشه سفر، گفتم نه حسین نمیتونم، چون من 3 بار ورشکست شدم. چیکار می‌کردی؟ ببین توی 18 19 سالگی که بوتیک زدم، به خاطر قیمت نوسان دلار و فلان و این داستانا مجبور شدم جمع کنم. چندی؟ 67. چرا تعجب کردی؟ آره 67. بعد من فکر می‌کردم من بزرگتری. آره چه بامزه. نه بالاخره وابی ساویه به قول ژاپنی. یه واحد تولیدی زدم، اونم باز به خاطر قیمت ارز دلار. آره یعنی دفعه اول که تو 6 ماهش اومدم صادرات کردم به عراق، انقدر خفن بود. ولی یهو به خاطر نوسان قیمت دلار مواد اولیه که از کره جنوبی وارد می‌کردم قیمتش رفت بالا، چند برابر شد. مواد اولیه داخلی کیفیت کار منو می آورد پایین، مشتری قیمت تمام شده رفت بالا. اونجا هم مجبور شدم دستگاهامو با 1/10 قیمت بدم بره. یه تایمی هم کار موبایل می‌کردم، اومدم دیدم که یه خلایی هست بین بازار کرج و تهران. خلا چی بود؟ این بود که اگه یه مغازه‌دار تو بازار موبایل کرج یا مغازه‌دارهای کرج می‌خواستن بیان تهران علایالدین خرید بکنن گوشی برگردن، یه نصف روز بعد مغازه رو می‌بستن، میومدن تهران، کرایه ماشین داشتن، تاکسی داشتن، فلان داشتن، بیان خرید کنن و به خاطر 4 تا گوشی بیان تهران. من چیکار می‌کردم؟ اومدم شماره اینا رو گرفتم، یه گروه درست کردم، گفتم آقا یه سرمایه اولیه 15 میلیونی برام مونده بود. 15 میلیون تومان میشه داشت. اومدم گفتم که آقا من تهرانم، علایالدین خب اولش که میری بعد نقدی خرید کنی تا بشناسنت دیگه. من رفیق دارم نادر قفاری، خیلی ارادت دارمش و خیلی کمکم کرد. رفتم میشه نادر، گفتم نادر من میخوام یه همچین کاری بکنم. گفت من به بچهای طبقه 6 میگم که برات حساب باز کنن مثلا تا 30 میلیون تومان. تا 30 میلیون من پشتم. اعتباری بخیر. اعتبار. نادر اونجا برای من اومد این کارو انجام داد. دیگه با همه رفیق شده بودم، همه منو اونجا میدیدن. بعد یه گروه درست کرده بودم واسه مغازه‌دارای کرج، هر روز لیست قیمت میفرستادم و اونا به من سفارش میدادن. اما مثلا واسه ما فلان سامسونگو بیار، فلان چیزو بیار. من تیکه 10,000 تومان از اینا حق پیک میگرفتم. زد سر 2 ماه، خیلی عجیب غریب توپ شدم. باورت نمیشه توپ شدم. روزی مثلا 150 تا سفارش میگرفتم. کردیت هم رفته بود پیش بچه علایالدین بالا. بعد قیمتو برای من پایینتر از لیست فروششون میزدن. مسیرم عوض شد طوری که بابا دو سرسود شده بود. بانک زنگ زده بود میگه آقا این ترنوبل از چیه؟ مثلا یه 14 15 خرداد میشد، تسویه ها رو میزدن برای من، یه مبلغ خیلی سنگین مثلا 0.5 میلیارد تومان پول تو حسابم جمع میشد که خب واسه اون زمان خیلی چیز زیادی بود. بعد بابام قبل 95 96 آره. بعد بابام مرز گفت پسر داری چیکار میکنی؟ این پول کجا میاد؟ داستانه چیه؟ گفتم بابا این حساب بچه‌هاست، دفتر بازه. اونورم کردی داشتم. زد و یه روز نزدیک 20 آیفون 6 بود. گرفتم و داشتم میآوردم کرج. سر راه هم یه نفر به من زنگ زد گفت امررضا یه زحمت بکشیم بار منم ورده بیار. روز 17 18 کیلومتر تو اون طبقه ششم توی اون دود علایالدین پیاده روی میکردم که گوشیو از این بگیرم فلانی داره پایینتر میده. گفت مثلا 30 تا گوشی هم هست برای من بگیر بیار. گفتم خب اوکی دیگه 30 تا هم تیکه 5 تا حساب کنیم 1.5 برام داره، خدا بده برکت. 20 تا هم که خودم دارم میبرم. امروز مثلا یه چیز نزدیک 2.5 کاسب شدم، 3 تومن کاسب شد. آقا رسیدم کرج، یه 2 نفر اومدن گفتن که سلام. گفتم سلام. گفتن که تو کیف کوله پشتی چی داری؟ اون موقع وایبر بود. گفتن شمایی؟ گفتم بله. گفتن تو کوله پشتی چی داری؟ گفتم گوشیه. گفتم شما؟ گفت مأمور مبارزه با کالای قاچاقی. آقا هیچی. رفتیم تو مغازه گوشی‌ها رو ریختن، گفتن بریم کالای قاچاق. هیچی، منو بردن با دستور مستقیم قاضی. گزارش مردمی بوده که امررضا قاچاق گوشی میکنه روزی 1000 تا.
بعد دارو داشت میگه شما روزی 1000 تا، امروز بارت کمه، بقیه بار کنه. گفتم بابا بار چیه؟ من تو من مأمور خریدم. گفتم من خدا شاهده، گفتم آقا من تو تهران میخریدم، تو اینجا تحویل میدادم، اصلا من تو خاک خودمون خریدم. قاضی برگشت گفت آقا این گوشی تو جیب منه الان، یا فاکتور داره یا نداره. اگه فاکتور داره خب من میرم سراغ اون کسی که فاکتور داده، میگم برگ سبز رو من نشون بده. اگه فاکتور نداره و شما اینجا گیر کردی، به من یا باید فاکتور بدی یا برگ سبز. اگه فاکتور بدی که خب بعد بری اون آدمو بیاری. خب کسی هم تو علدین فاکتور نمیده. بعد من برم بیارو علدینی که باش کار میکنم بگم داداش بیا فاکتور گوشی هم میگه برو، حالا داری با آدم فروشی هم میکنی واسه ما. آقا هیچی، مجبور شدم گوشی‌ها رو دادم رفت. سود اون مدتی هم که بود به عنوان جریمه دادم رفت. اون رفیقم هم که براش گوشی آورده بودم اونم گردن نمیگیره، تحویل اونم نگرفت. تحویل نگرفت و زنگ زد گفت اینو بزنی تو حساب احمدرضا. یعنی من تومون اونم دادم. اینم یکی از شکستام بود. تو زندگی چند بار طعم شکست رو چشیدم و همیشه افکار خودکشی داشتم زیاد. خیلی اذیت می‌شدم سر این داستان و موارد احساسی که تو رابطه برام پیش میومد و همین باعث میشد که اون باز این حسه تو نمیتونی، تو نتونستی، شکست، شرمندگی پیش خانواده. مثلا من تو مغازه که برشکست شده بودم، یعنی داده بودم رفته بود همه چیز، مغازه رو که داشتم جمع می‌کردم، دکورشو که داشتم جمع می‌کردم، همش حس داشتم که تو نتونستی پدرتو خوشحال کنی، نتونستی جلوی خانواده‌ات سربلند بشی و این همیشه حس بدی، یعنی تو تنهاییم گریه می‌کردم، حس سرخوردگی داشتم. میرفتم ساعت‌ها تو قهوه خونه میشستم، قلیون 4 کله قلیون می‌کشیدم، 5 کله قلیون می‌کشیدم. پدر ریام فقط میشستم فکر می‌کردم که چیکار باید بکنم. بعد زدم دیجی کالا، خرید فروش مکبوک دست دوم کردم. بعد یواش یواش یه دوستی داریم مهدی که حالا میشناسیش دیگه، کار تولید محتوا فلک بلند. گفت بیا آقا مدیر تولید کارای من شد، تو مغزت خوب کار میکنه. دیگه از اونجا وارد سیستم تولید محتوا شدم. کار با دوربین رو یاد گرفتم، کار با قاب. من اصلا نمیدونستم. آره یعنی پازل افتادی تو موزیک ویدیو. آره دیگه، من با سینا سایی که جاش خیلی خالیه دیگه، میدونی چقدر دوستش دارم دیگه، من با آهنگ 34ش و کاکتوسش سفرهامو میگذرونم. با سینا تو پروژه همتیمی از طریق مهدی فلک بلند شدیم. همتیمی 97 بود واسه جام جهانی. آره اونجا با سینا دیگه دوست شدم و با عباس گلاب کار کردیم، با زند وکیل کار کردیم، با روزبه بمانی کار کردیم. دیگه قاب بستن رو یاد گرفتم، نور رو یاد گرفتم و همین الان که بعضی وقتا میشنم به این مسیر نگاه میکنم، میبینم تو باید مثلا من کارخونه کار کرده بودم، تولید کار کرده بودم، یعنی میشنم این پازل رو نگاه میکنم، میبینم انگار تو باید اینا رو یاد میگرفتی که الان تو این نقطه قرار بگیری که بشی یه کانتنت کریئتور که محتوای باحال داره تولید میکنه، یه کانتنت کریئتوری که بدون برنامه هم داره، بدون برنامه میره جلو ولی محتوای یونیکه. حالا از نظر خودم یونیک، از نظر مخاطب نمیدونم، نه یونیک تجربه یونیکه، ستایی نباشه، ولی این مسیره رو باید تو تحمل، این درده رو باید تو تحمل میکردی که شاید تو این نقطه قرار میگیری. این تجربه زیستی فکر می‌کنم خیلی مشابهه تو بین من و خیلی از آدمای دیگه. یعنی من پادکست‌های مختلفی که گوش میکنم یه سری کلمه‌های مشترک اینجوری پیدا میکنم، میبینم آره مثل چیا؟ همین تجربه زیستی که انگار این پازله بوده، تو یه سری مشکلات بعد برات پیش میاد که از نظر تو مشکل بوده، ولی اینا نقاطی بوده که باید به هم وصل میشدن تا مثلا بشه حسین، تا مثلا بشه سینا سایی، تا مثلا بشه احمدرضا. این نقاطه باید به هم وصل میشدن و فکر میکنم که تو رفتم تولید محتوا عکاسی یاد گرفتم، شده بودم عکاس کنسرت. یه کارت گرفته بودم میرفتم عکاسی کنسرت ها رو می‌کردم، سانسی 50000 تومان 100000 تومان مثلا 4 تا رو احسان خواجه امیری و خب این نقطه به هم وصل کردن ها اینطوری شدش که تو پارسال بعد از آگوریا رفتی اتیوپی، رفتم اتیوپی دره اومو، زادگاه بشریت، و بعد اومدی تو فکر کنم آخر اسفند ایران. رفتم یه اومدم آخر چند وقت قش بودی؟ ایران قش بودم بله، و بعد رفتی بلا فاصله ژاپن. دقیقاً. تو داری میگی که من تو ژاپن یهویی قفل کردم به خاطر اتیوپی. آره. چرا؟ چه اتفاقیه؟ ژاپن قفل کردن چیه اصلا؟ منظور از ببین اتیوپی، مردم اتیوپی با اینکه فقیرن ولی شادن. یعنی هر شب که میرفتی تو قبیله ها میزدن، میرقصیدن، شاد، اصلا با نگاهشون به تو خنده هدیه میدادن. نگاهاشون همه شادی بود، غم نداشت توی نگاهشون، لبخند رو همیشه داشتن با اینکه هیچی نداشتن ها. یعنی سبک بودن، یعنی فقر مطلقاً سبک بودن، یعنی حال خوب. آره هر جا یارو میخواست میگرفت میخوابید، اصلا زیر تو طبیعت زیر آسمون میگرفت میخوابید، میخندید، پا میشد بهت لبخند میزد.
خیلی جاها هم میرفتیم که مثلا دنبال ماشینمون راه میافتادن برای گرفتن غذا، پول، فلان و اینا. ولی خب تو دلشون که میرفتیم ناراحتی نمیدیدم. تو ژاپن، تو توکیو بودم، من خیلی عمیق میرم تو داستان دیگه. من یکی از مسائل عمیقی که رفتم تو داستان که حالا تو جلو بهش برسیم، دخترای کار تایلند بود. خیلی برام عجیب بود که آقا دخترای کار اصلا از کجا اومدن؟ در کار تایلند تو چیز؟ نه دخترای کاری که تو تایلند توی پاتایا هستن و سرویس جنسی میدن. اینو یادت باشه که اینو تعریف کنم. یعنی به ریشه خیلی دقت میکنم و یکی از چیزایی که توی محتوام همیشه بهش دقت میکنم که ازش پرسیدم ریشه است که چرا مثلا توی ژاپن آلت پرستی دارن، چرا آگوریا مرده میخورن. میرم ریشه رو پیدا میکنم و از ریشه میام بالا کانتنت رو تولید میکنم. نمیام صرفا بگم که آقا یه قبیله است که مرده میخوره، این قبیله اینجا زندگی میکنه، این قبیله چرا داره مرده میخوره، دلیلش رو باید بیام بگم. اون دلیل برای من یه موضوع جذاب، مخاطبم میفهمه که این آدم ها چرا این کارو میکنن، مستنده رو این میسازه. رسیدم ژاپن و تو توکیو محله شینجوکو بود داشتم میرفتم، دیدم یه دختری پشت ویترین وایساده و مثل یه ربات لپشو میکشه، موهاشو درست میکنه، مردمو دعوت میکنه بیان داخل. و تو در و دیوار پر از عکس دخترایی بود که لباس خفاش پوشیدن، لباس گربه پوشیدن و واسه سرویس دادن، حالا نه سرویس صرفا سرویس جنسی، این که اونجا انقدر میگن درگیر کارن مردها، با این کارا میخوان تحریکشون بکنن یارو بفهمه که زندگی بعد دیگه‌ای هم داره، فقط کار کردن نیست. این چیزا که میدیدم یه تضادی اصلا تو مغزم، یه جنگی به وجود اومد که آقا ژاپن به این پیشرفتگی، به این خفنی، بعد این نمیخندن، شاد نیستن، لبخند نمیبینی ازشون، همش تو گوشیان، یا دارن مانگا یا دارن انیمه میبینن یا دارن بازی میکنن. مثلا مرد 50 ساله نشسته داره گیم بازی میکنه، فقط درگیر گوشی‌هاشونن و زندگی چیز ندارن. یعنی مثلا من بیام یه حسین کجایی، چه خبر، بشینیم ما هم فلان کنیم، و ندارن. فقط زمانی میتونن یکم از اون حالت رباتی که خودشون برای خودشون ساختن خارج شن، که زمانی که بیان به 2 پیک مشروب بخورن. تو ژاپن یه اصطلاحی هست، میبینن اگه یه نفر توی بیزینس راضی نمیشه میگن برو باش 2 پیک مشروب بخور، کار اوکی میشه. خیلی آدمای تودارین، در و دل نمیکنن. یعنی میگن غم ما واسه خودمونه، دلیل نداره که من سفره دلمو برای تو باز بکنم. و میبینن به تو لبخند میزنن، ولی پشت اون لبخنده یه غمی هست. ولی تو اتیوپی همچین چیزی نبود. تو ژاپن میدیدم مثلا این دخترها رو میدیدم، پسرها رو میدیدم، بعد میدیدم مهد تکنولوژی. خب آقا نگاه من اینه، شاید نگاه درستی هم نباشه، من تایید نمیکنم که نگاه هم نگاه درستیه. زاویه نگاه من اینه. اینا رو آنالیز کردم که آقا تو اتیوپی من میرفتم، با اینکه مثلا دخترها شاید لباس هم تنشون نبود، هیچکس بهشون نگاهی نداشت، ولی اینجا اون نگاهه هست. با اینکه ژاپن یه کشور جهان اوله، باز یه سری توریست دارن میان واسه گرفتن مثلا سرویس جنسی یا ارائه سرویس جنسی یا چیزهایی شبیه به اون. یه دونه فیلمم هست که توی پیجم معرفی کردم که دقیقاً اومده بهش اشاره کرده که ژاپنی که دارید میبینید پشت نئون‌های رنگی رنگی و تکنولوژی، یه دارک سایدی درونش داره که تجارت مواد، تجارت پورن، تجارت جنسیه. خب میدونی که ژاپن دوم تولید کننده محصولات پورن تو دنیا بعد از آمریکا، تو مانگا و انیمه و اینا. بعد دیدم تو اتیوپی که با اینکه فقیر بودن ولی همچین چیزی نداشتن. مثلا تو فکر می‌کنی چرا؟ یعنی من یهو اونجا مغزم قفل کرد که آقا کی داره درست زندگی میکنه، کدومشون این فشار داشت بهت میآورد؟ حاجی مغزم اصلا مغزم رد داد و گفتم آقا کی داره درست زندگی میکنه؟ اونایی که تو فقر مطلقن، دور هم جمع میشن، هر موقع تو هر قبیله میرفتین دستشون رو مینداختن دور هم، یه آوازی میخوندن، یه شعری میخوندن، لبخند میزدن، یا اینایی که مثل رباتن. ژاپن میگن 100 سال جلو، با این چیزایی که من دیدم میگم 500 سال جلو. خیلی چیز عجیب غریبی داره توش. قبرستون دیجیتال داره، کد میزنن، یه بودا روشن میشه، میرن باش در و دل میکنه. خیلی چیز عجیبیه. خیلی چیزای شغلای عجیب غریب هست تو ژاپن. این خیلی مغزمو درد آورد که اومدم با فالوورام به اشتراک گذاشتم، گفتم من نمیخوام غم از سفر بگم یا داستان، ولی من توی این سفر دوچار این درگیریه شدم که چون من میرفتم پیش یارو اتیوپیاییه، مثلا رفتیم یه روستایی داره مثل روستای تورمی نزدیک مرز سودان و کنیا، یارو میومد نگات میکرد، یه نگاه از بالا به پایینی بهت داشت، اینجوری نگات میکرد، یه جوری نگات میکرد که انگار من باید به اون نگاه انگار من باید اونو در نظر بگیرم. اون به من حس حسادت نداشت، انگار من باید به اون حسادت بکنم، به نوع زندگیش، هر چیزی که داشت من باید حسادت میکردم. انگار که مثلا اومده بودن بهشون یه کد داده بودن که شماها آدمای خفنی هستید، شماها خیلی خوبید و این انسان‌ها که می‌بینید حالا
توریست به عنوان توریست میان، برای دیدن میان که شما خیلی خفنید. احساس میکنم یه همچین کدی بهشون دادن و اونا یه همچین حسی داشتن. با این داستان درگیر شدم تو ژاپن. آقا اونا درست زندگی میکنن، شادن، میخندن، اینا درست زندگی میکنن، مهد تکنولوژی، طول عمرشون تا 80 سال، ولی غمگین زندگی میکنن. این تو ژاپن خیلی منو اذیت کرد. یه روز از سفرمو که خودم هم ناراحت شدم حتی که چرا اومدم با فالوورام در میون گذاشتم، ولی خب فالوورام دوست داشتن اینو بدونن، چون میگفتن آقا تو داری زیر پوستو به ما نشون میدی. مسیر قشنگه که طراحی شده که قشنگیای اون کشور رو ما ببینیم نیست، نقطه بعدش هم ما باید ببینیم دیگه. واقعیت رو باید ببینیم. آقا واقعیت اینی که تو داری نشون میدی. درسته ژاپن کشور خفنیه، بدی هم داره دیگه، همه جا مدینه فاضله نیستش که. ژاپن یه روز کار نکنی انگار عقب میمونی از زندگی. یه هفته کار نکنی اوت میشی. آدم‌هایی هستن که توی خیابون میخوابن. چرا؟ چون تو زندگیاشون شکست خوردن و نتونستن دوباره پاشن. مجبور شدن از شرمندگی خانواده‌هاشون رو رها کنن تو خیابون بخوابن. خیلی آدمای عجیبی هستن. اصطلاحات خیلی عجیب غریبی دارن. من یکی از اصطلاحاتی که دوست دارم تو ژاپنیا یه اصطلاح دارن به اسم ایشینیجو ایشیجه، یعنی هر روز یه خوبی کردن. این اصطلاحشون خیلی قشنگ. اصطلاحاتی که از سامورایی‌ها و از زمان قدیم وارد اصطلاح روزمره الانشون شده. حالا من یه جور دیگه میبینم. تو صحبتات یه اشاره‌ای داشتی که این سفر کردن‌ها باعث شده احساس تنهاییت بزرگتر بشه، از اون طرف باعث شده هیچ جایی احساس تعلق خاطر بهش نداشته باشی، باعث شده هیچ جایی خونه ندونی. من فکر میکنم تو ژاپن با خودت رو در رو شدی. یعنی به جای اینکه ماجرای این باشه که اتیوپیا هیچی نداشتن حالشون خوب بود، اینا این همه دارایی دارن، تو اون تنهایی عمیق خودت رو دیدی، شاید آینده خودت رو دیدی. من دارم این همه زحمت میکشم که سفرهای عجیب غریب برم، به قول خودت 18 کیلومتر پیاده روی تو یه روز بکنم که چیزهایی رو ببینم و چیزهایی رو نشون بدم که کمتر آدمی دیده و نشون داده، و یهویی تنهایی مثل مشت کوبیده تو صورتت. ترس از تنهایی خیلی میاد سراغم. یعنی بعضی وقت خانم ها و یا آقایونی که میان سال شدن و کنار هم میبینم، همیشه به خودم میگم که امروز تو هم یه روز قراره پیر بشی، تو نه کسی هست الان کنارت، نه بچه‌ای داری. من خیلی از دوستام که همسن منن ازدواج کردن، حتی بچه دارن. اصلا خیلی چیز عجیبی نیست. آره خیلی چیز عجیبی. دوستای برام همه همینطوریه. ولی به خودم میگم که خب تو قراره چی بشی، و این ترس از تنهایی رو همیشه دارم. ولی ترس از آسیب زدن هم دارم. با توجه به اینکه شناخت دارم از خودم، با توجه به تجربیاتی که از بچگی داشتم، با توجه به تجربیات سفری که الان دارم و همین ترکیب شده، خودم رو بخوام از نظر خودم شاید آدم سمی باشم و واسه رابطه آدم مناسبی نباشم. دوست ندارم به کسی آسیب بزنم. یعنی همیشه میگم آقا با کسی هم اگه دوست کنم، دوست بشم، میگم ببین یه قانونی هست، نه آسیب بزنم نه آسیب ببینم. شاید اون آسیب زدنه بیشتر منو اذیت کنه تا اینکه آسیب ببینم. آسیبمو درمان میکنم، ولی آسیب که بزنم حالم با خودم بده که چرا من در حق این آدم بدی کردم یا هر چیزی. وقتی تو ژاپن قفل شدی، اول از همه چی شد به حالت عادی برگشتی؟ برگشتم هتل، رفتم زیر دوش نشستم، گوشی موزیک گذاشتم، قمیشی عشقشه. آره گلای پونه قمیشی رو گذاشتم با یا آهنگ چاوشی هست میگه من باید میرفتم با قطاری که اونو پلی کردی برگشتی؟ اونو پلی کردم، قمیشی رو پلی کردم زیر دوش. پاهامم درد شدید داشت، درد بسی. تو وان نشستم، دوشو از بالا گرفتم رو خودم، داشتم به مسیری که اومدم فکر میکردم. اینکه تو الان تو این نقطه بدی نیستی، خیلی نقطه خفنیه. خیلی از آدما آرزوشونه اینکه جای تو باشن. چه بسا کلی مسیج میاد که امروز خوش با حالت که همش تو سفری، و این مسیج همیشه منو اذیت میکنه، به خاطر اینکه اونا نمیدونن تو سفر، اونا قشنگی‌ها و یه خلاصه ای از سفر رو میان میبینن. من یه ویدیو دارم یادگاری گرفتم برای خودم، نشستم دارم چجوری کنار خیابون غذا میخورم، به خاطر اینکه صبح ساعت 8 پا شدم برسم به ایستگاه اول محتواشو بزنم، برسم به ایستگاه دوم ببینم چه خبره، برسم به ایستگاه سوم، و وقت ندارم این وسط غذا بخورم، وقت ندارم این وسط بشینم، همش باید دوربین دستم. وقتی هم که یوتیوب هم اضافه شده 2 دوربینه دیگه دارم فیلم میگیرم. نشستم و تو وان همون بینشم فکر می‌کردم آقا تو الان کیه؟ حتی یه پوک سایدم خوردم می‌دونم بگم ما تو حالت نرمال مثلا ولم کرد و زیر دوش آب کردم. گفتم خب اوکی تو الان تو این نقطه‌ای، خدا رو شکر نقطه‌ای هستی که به نظر من همین الان تموما بشه زندگی. تجربه‌های خفنی داشتی. چند بار در سال
توی سفرت این حالت رو تجربه میکنی؟ ببین من هر موقع که میخوام سوار پرواز شم به پدر مادرم یه مسیج میدم. با ارزش ترین دارایی من تو زندگی خانواده‌مه، یعنی حتی تتومات دستمه تتو خانواده‌ام. همیشه بهشون مسیج میدم که بابا پدر مامان چطورین، دوستتون دارم، من بلند شدم. اون پیام یه پیامی نیستش که من بلند شدم، اون پیام میتونه یه پیام خدافظی هم باشه که چون من نمیدونم اون پرواز قراره چی بشه چی نشه. همیشه موقعی که پرواز میکنم یه همچین حس غریبی دارم که شاید این پرواز ممکنه نشینه یا هر چیزی. و تو طول خود سفر پیش میاد، مثلا تو اتیوپی برام پیش اومد بعد از اینکه رفتم یه قبیله یه بچه‌ای اومد، عکسشو میدم، مگس تو چشش بود. این مگس‌ها تو چشش لونه کرده بودن. یعنی چی مگس تو چشش؟ کثیف بود از آلودگی بسیار زیاد. حاجی اون بچه رو که دیدم تو چشش نگاه کردم اصلا پاچیدم، ببین فرو پاش، اصلا چه عدالتیه، چه اصلا من چرا اومدم دارم اینو میبینم؟ اصلا حالا که اومدم پیام این بچه برای من چی بوده؟ من چه کاری برای این میتونم انجام بدم؟ چرا من تو این نقطه قرار گرفتم؟ تو همون حالت بودم که خب باید قبیله رو ترک می‌کردم و میرفتم. اومدم تو ماشین، منی که میگفتم میخندیدم با هیچ کس صحبت نکردم. مثلا یه بغضی منو گرفته بود و رسیدیم دم غروب، دم یه جنگلی و رفتم یه جا زدم زیر گریه. گفتم اصلا خدایا داری چی کار میکنی؟ داستان چیه؟ من از یه جا دیگه میام مثلا چندین دلار هزینه میکنم که بیام این بچه رو ببینم و این بچه رو میبینم و کاری از دستم براش بر نمیاد. مثلا تو چه دنیایی داریم زندگی میکنیم؟ مثلا واسه چی اومدم چی کار بکنم؟ حالا اون چیزی که من برای خودم فکر میکنم چرا اومدم اینه که عمرزا اومده خوبی بکنه و خوبی بکاره و بره. تو در مواجهه با این مثالی که زدی، بچه‌ای که چه میدونم انقدر توی فضای غیر بهداشتی و آلوده‌ای رشد کرده که مگس توی چشم طرف رفته لونه کرده، تخم گذاشته، حالا زندگی اصلا اینجا بعد دستم نمیزد بره. یه باورهای دینی و ایناش نمیذاشتش اونو بیرون نه کنه. چی؟ آلودگی و باشی داره اذیت میکنه دیگه، میزنی پر میزنه، بچگی خالی عادت میکنی. کردن، اصلا بچگی بدنشون انگار با اون سیستم. تو وقتی همچین چیزی رو باش مواجهه داری اوکی حالت بد میشه فلان، ولی داری میگی که تک تک اینا داره تو شخصیت تو باعث رشد میشه، باعث خودشناسی میشه، باعث تغییر میشه. چی به تو داره اضافه میکنه که حاضری دوباره این سختی رو به جون بخری؟ حس لبخندشون که بهشون میتونم بدم. من دفعه بعد که رفتم اتیوپی بازی گلیاپوچو با خودم بردم، نشستم به اینا گفتم چرا هر جا میری 2 بار میری؟ هندم 2 بار رفتی. به خاطر اینکه آره اول میری یه شناختی تازه پیدا میکنی. آره دوباره میرم، جذاب باشه دوباره میرم برام که عمیق‌تر بتونی عمیق‌تر واردش بشم. چقدر جالب. تو چند تا کشور رفتی تا الان؟ نشمردم ولی فکر میکنم 40 تا. یه کیف داشتی سیم کارت پشت گوشیت بود؟ الان همراهم نیست. نه پر گوشی بود. نه آره. این قابه اجازه نمیداد. آره. اون خیلی جذاب بود. دارم پولاشونو جمع میکنم و سیم کارتاشونو. رسیدیم به قبیله و دفعه بعد که رفتم یه دونه گوی برده بودم. رفتیم یه روز با قبیله صبح تا شب. همسفرام گفتن که عمرزا ما میخوایم برای اینا بهشون بوز بدیم. 3 تا بوز خریدیم و اونا گفتن خب اگه شما قراره به ما بوز بدید. دامداری بلد بودن؟ آره اصلا شغلشون دامداریه. قبیله هامر شغلشون دامداریه. گفتن اگه میخواد بوز به ما بدید و بخورید خودتون هم تو این ضیافت ما باید شرکت بکنید. ما از ظهر ساعت 2-3 رفتیم پیش اینا تا شب ساعت 8 و 9 و یه روز کامل کنار اینا بودیم و اینا بوزو قربونی کردن و یه سریا رفتن به صورت خام گوشتشو خوردن، خونشو دادن به بچه‌ها خوردن. برچی؟ بچه‌ها قوی تر شن. خونه همون لحظه رو خونو دادن بچه‌ها خوردن. داغ. سوء هاضمه داشتن؟ نه چیز فرهنگ غذاییشون بود. بعد به صورت خام سیرابی و همونجا سیرابی و خام خوردن، یعنی اصلا نه بشورن نه هیچی نبود. خام تمیز کردن و خوردن. من موندم و یه تعدادی بچه اومدم گلیاپوچ بهشون یاد دادم. گفتم اینو می‌بینید، مثلا با همین زبانه بدن اینو می‌بینید، اینو می‌کنید، اینو می‌کنید، اینو می‌کنید. بعد باهاشون بازی می‌کردم. بعد مثلا میگفتم که کدوم گله. بعد مثلا 4 تاشون میگفتن این، 3 تاشون میگفتن این. میگفتم نه همتون بعد مثلا به یه اجماعی برسید یکی. داشتم قانون بازی رو بهشون یاد میدادم. مثلا همشون میگفتن این. گفتم نه این نیست این پوچه. بعد براشون خیلی سخت بود. بعد دیگه گل دادم بهشون گفتم شما بازی کنین. بعد یه سنگم برداشتم گفتم که با سنگ گویو گرفتم گفتم با سنگم میتونیم بازی بکنیم که آقا یادشون دادم که آره چون اونجا تایم زیاد دارن بچه‌ها نمیدونن بعد چی کار بکنن. میرن دام پروری میان شب میشتن دوره هم بیکار. یه سری بازی‌ها دارن که حالا خونه ها رو با نخود پر میکنن و
با چوب بازی مخصوص خود اتیوپیا بود. آقا اینا نشستن بازی کردن با من و منم الکی مثلا میدیدم گل چجوری داشت، مثلا الکی میگفتم اینه اونه. 2 ساعتی باهاشون بازی کردم و فرداش که داشتم برمیگشتم از کنار قبیله داشتم رد میشدم، دیدم اینا نشستن دارن گل یا پوچ بازی میکنن اینجوری، اصلا انگار بازی محلی خودشون بوده. آره آقای نیک یوسفی هم استوری کردم، تگ کردم، فکر کنم خیلی خوشحال بشه که همچین چیزی رو ببینه که یه برنامه‌ای ساخته که الان تو اتیوپی بچه‌هایی که تو دره اومو که زادگاه بشریته الان دارن گل یا پوچ ایرانی بازی میکنن. کاشتن لبخنده برام حس خیلی خوبی بود. یا مثلا یه جا رفتم غذا هانی برده بودم که تو اتیوپیا گشنم شد بخورم، غذا اضافه اومده بود، یه مادره اومد با بچهش، قشنگترین لبخند زندگی بود، ویدیوشو میدم استفاده بکن، قشنگترین لبخند زندگی. مادره برگشت منو کشید کنار گفت غذا بده، اینجوری کرد، کشیدمش چون غذا رو در بیارم 200 نفر میریزن رو، کشیدمش کنار، غذا رو بهش دادم. ببین این مادره یه جوری خوشحال بود واسه بشیر میداد بچه‌شو، یه جوری خوشحال بود و میخندید و دوست داشت تو دوربین نگاه کنه و بخنده. من قشنگترین لبخند زندگیمو اونجا. این کاشتن خوبیه، این دادن لبخنده. این من تو تونس رفیق دارم محب، زنگ میزنم مثلا محب فلانی اومده اونجا، مثلا شماره‌تو میدم، میگه بفرستش بیاد پیشم، بچه‌ها رو میفرستم پیششون، میگن میخندن. اتیوپی همین داستانو دارم، هند همین داستانو دارم. من یه آقایی بود توی کامبوج به اسم جامرا، من بعد سیم ریپو مثلا یه روزه جمع میکردم، 2 روزه جمع میکردم، من فکر میکردم خیلی دیدنی داره، فقط دیدنش انکوروات بود. من 5 روز رفتم تور کامبوج گرفتم، بعد رفتم سیم ریپو پنومپن من میمونم، توی سیم ریپ که انکوروات بود من 4 روز وقت داشتم و یه روزشو رفتم انکوروات رو دیدم، اون 3 روز دیگه رو چیکار میکردم؟ بعدش هم می‌خواستم برم ویتنام. یا آقایی بود به اسم جامرا، یا آدم توپولی بود، این با موتورش میومد دنبال من میگفت بریم من سیتی رو به تو نشون بدم، هلو سیتی شو مثلا لیتس گو، فقط در همین کلمه انگلیسی بلد. من با این جامرا رفیق شده بودم، براش رپ میکردم، عرفان میخوندم، بعد با هم میگفتیم میخندیم، بعد هم میگفت بیا ببرمت ماساژ، هم گفتم آقا من ماساژ نمیخوام، منو نبر ماساژ، من دوست ندارم ماساژ، ذهنیت خوبی ندارم. هم گفت نه گونگوم، بیا ببرمت گونگوم. تو آسیای شرقی گونگوم به معنای رابطه جنسیه، مثلا ببرمت گونگوم. گفتم آقا ول کن من گونگوم نمیخوام، نو گونگوم نو گونگوم. بعد دیگه استوری ازش میگرفتم گفتم جامرا بریز گونگوم، بعد میگم نو گونگوم نو گونگوم. بعد دیگه با این جامرا رفیق شده بودم و طوری که انقدر جامرا رو ترند شد فالوورام تو اون 4 روز عاشق جامرا شدن، طوری که من رفتم بودم ویتنام میگفتن اول جای جامرا خالیه. بعدش خیلی شماره جامرا رو هم من پیش من گرفتن، سولو تراولر کسایی که تنهایی سفر میکنن شماره جامرا رو و الان میرن پیش جامرا، یعنی فکر می‌کنم بالای 40 نفر رو من شماره جامرا رو دادم که اینا میرن پیشش. روز آخر گفت من ببرمت فرودگاه، گفتم در صورتی که مثلا باید با ماشین میرفتم یه مسیر 50 دقیقه تو گرمای کامبوج، من نشستم با موتور 3 چرخه ریکشا، گفتم حالا این 4 روز دیگه این کنار ما بوده، بگو بیاد ببر بریم دیگه. آقا نشست اومد پایین و دیدم دستمال کردن زده، کلا تیپ خلبانا رو زده چون میخواد منو ببره فرودگاه، مثلا یه استایلی زده که مثلا تو رو تشریفات ببره به فرودگاه. خیلی بانمک بوده. آره توپل بود. بعد تو اون گرما حواست هست احمد رضا نودل تند میخورد. تو گفتی تو ژاپن یه ضرب المثلی داشتن که خیلی منو گرفت، ایشیجه هر روز یه خوبی کن. هر روز یه خوبی. الانم تو صحبتات داشتی در مورد همین صحبت میکردی، انگار که مثلا چون تو زیر ساختت آماده بوده حتی تو سفرم داری میگردی ضرب المثل و اصطلاح عامیانه یه منطقه رو، اون چیزی که نزدیکه به تو و باهاش احساس راحتی میکنی و برمیداری. گفتی نزدیک 40 تا کشور رو رفتی دیدی. بله. عجیب ترین چیزی که تجربه کردی چی بوده که تو رو اصلا تکون داده، به خودت آورده، متوجه یه چیز عجیبی تو وجودت شدی، باعث شده نگرشت نسبت به یه موضوع کامل تغییر بکنه؟ قبیله داستانچ دقیقاً توی کجا؟ فریزون اتیوپی و کنیا و سومالی، سودان تو فریزون اونجاست، طوری که اصلا اون منطقه مال هیچ کشور فریزونه دیگه. مرز اتیوپی رو رد میکنی، پاسپورت نشون میدی، رد میشی که میری اون قبیله رو ببین. قبیله تو خاک و خل زندگی میکنه، با هر چی که حلبی و پلاستیک و فلان و این دوستانا پیدا کردن اومدن خونه برای خودشون درست کردن. کپر دیگه، کپر که نیست واقعا. کپر. اینا یه رسمی دارن که دختراشونو ختنه میکنن.
رسم ختنه خب دختران رو دارن و موقعی که میدونی که با خودشون به جنوب ایران هم آورده بودن. آره دقیقاً رسم ختنه دخترها رو دارن و موقعی که دخترها دارن ختنه میکنن جشن میگیرن و کنار اتاق هلهله و سوت و دست میزنن که صدای درد دختره بیرون نیاد. اون قبیله انقدر فقیرن جووناش میرن شکار کروکودیل، غذا نیست اونجا، آب نیست و تو خاک، یعنی یه باد میزنه خاک میاد تو حلقت. من یه چیزی که دارم هر کشوری که میرم با بچه‌هاش فوتبال بازی میکنم، خیلی اتفاقی پیش میاد میبینم یه بچه داره فوتبال بازی میکنه منم میرم باشون بازی میکنم. اونجا شروع کردم یه توپ آورده بودیم خیلی اتفاقی توپ افتاد وسط و من یارکشی کردم به اینا یاد دادم یارکشی بکنید فلان کنید، شروع کردم فوتبال بازی کردن. وقتی فوتبال تموم شد و توی اون قبیله قدم زدم و حالا اون مراسم‌ها و اون داستانا و فلان و این داستانا رو دیدم، اونجا تغییرا ناراحتی اومد دیگه. یعنی اون حسی که تو میگی کجا عجیب ترین جا بوده، میتونم بگم اینجا یکی از نقاط عجیبی بود که من دیدم. دندون کروکودیلیه که میرن شکار میکنن یادگاریش هست. یکی از نقاط عجیبی بود که باعث شد که مثلا به این فکر کنم که آقا تو قدر چیزایی که داری و میدونی. از این قیاس اشتباهه ها که من یه چیز بد ببینم و بگم خدایا شکرت. مثلا ببینم آقا یارو بدبختی رو زندگی میکنه بعد بگم خدایا شکرت. دید تو بدبختی داشته زندگی میکردی یا خودش هم احساسش نسبت به اون چیزی که داشته تجربه میکرد این مدلی بود؟ بعدشون نمیاد که مثل ما زندگی با کی وقتی ندیده نشنیده براش تعریف نشده. اومدم از یه اگه من اشتباه نکنم خیابون کشی ندارن، آدرس ندارن، آب ندارن، آب لوله کشی ندارن، پیاده میرن برای آب، برق خیلیاشون ندارن، برق سیستم فاضلاب و توالت ندارن. خب وقتی این چیزها رو تجربه نکرده نمیتونه بیاد بگه که الان چیزی که من دارم باهاش زندگی میکنم و تجربه میکنم یه چیز پست‌تر از یه چیز دیگه است. نورم براش اونه. اون نمیبینه. من که به عنوان یه آدمی که دیدم اون نمیدونه چون اون نرفت. اونو پست میدیدی یعنی یا اون زندگی من رو اون زندگی اون مدل زندگی و مدل زندگی یه انسان نمیدیدم ولی اون آدم خوشحال بود تو اون داستان. ولی من داشتم به اون فکر میکردم که آقا از اون ناراحتیه به این نقطه رسیدم که تو اینجا چی کار میکنی، برای چی اومدی اینجا؟ و همین سوالی که همیشه با خودم تکرار میکنم که آقا تو این شرایط پیش اومده برات که این چیزا رو تجربه بکنی، داری به چی میرسی بعد از دیدن همه این داستانا؟ نگرشم عوض میشه، رفتارم با آدم‌ها عوض میشه. منم با آدم‌ها دیگه بعد رفتار نمیکنم، خیلی رک باشون صحبت میکنم و ناراحت بشم میگم. یا داری میگی اون سختی زندگی اونا رو دیدی قدردان‌تر شدی برای شرایط خودت. 100%. یعنی و اینکه چرا خب راه سخته رو رفتی؟ راه سخته این بوده که بری از نزدیک تجربهش کنی، لمسش کنی دیگه. داستان سفر بذار یه چیزی آماری بهت بگم شاید برات جذاب باشه، برای کسایی هم که دارن میبینن میشنون شاید جذاب باشه. اگر اشتباه نکنم همین الان نزدیک 600 میلیون نفر دسترسی به الکتریسیته ندارن. نزدیک به 300-400 میلیون نفر که توی منطقه گرمسیر دارن زندگی میکنن دسترسی به وسایل خنک کننده ندارن. برعکسش مشابه کسایی که توی مناطق سردسیر دارن زندگی میکنن دسترسی به وسایلی که خودشونو گرم کنن ندارن. چند صد میلیون نفر سوء هاضمه دارن، فقر غذایی دارن. چند صد میلیون نفر دسترسی به آب پاکیزه ندارن. اینها رو تو وقتی که بخونی متوجهش بشی هم میتونی یک نگاه قدردانانه تر به دست بیاری. لازم نیست بری سختیه رو ببینی، اون مگسه رو تو چش طرف ببینی. اشاره کردم ان نزدیک دیدنه یه رقابتیو که برای خودم ساختم رو میاد میسازه و باعث میشه تو اون رقابت قرار بگیرم. اون رقابت به من هم حال خوب داره هم حال بد داره دیگه. شیرینه، تلخ هم هست. تلخیش برای اینه که از کودکی میاد، شیرینه برای اینکه من تو اون کورس هستم هنوز تواناییشو دارم که انجام. لذتش اینه که گفتم دارم آدم‌هایی که تو پیجم نمیتونه سفر کنه، پیجم از زندگی میکنه، عشق میکنه، مسیج میده من به عشق تو میرسم. مثلا اونا شاید اینو میسازن که من برم اینا رو ببینم و بهشون نشون بدم. حالا نه فقط چیزای بد، من فقط چیز بد نشون ندادم ولی بیشتر عجایب بوده دیگه. عجایب آدمو شاخ در میارن وقتی نگاه میکنن به عجایب دیگه. تعجب داره براشون دیگه. طبیعت نیست، جنگل نیست و هیچ وقت با خنده نمیتونم توضیح بدم. من هیچ وقت اتیوپیا با خنده توضیح ندادم. هیچ وقت. غم داره. نمیتونی با خنده توضیحش بدی. ولی میتونی توضیحش بدی. مثلا تو قبیله مثلا مورسی چرا لباشون رو میبریدن؟ یا چرا داستانش لباشون میبریدن؟ آره یه قبیله‌ای دارن بهش لب بشقاویا که
اینا زمانی که اعراب میرفتن و دخترای اینا رو میخریدن دام پیشکش میکردن. دختراشون هم زیبان، خیلی میدونی که خفن ترین مدل های آفریقایی از اتیوپی میاد، خیلی خوشگلن، خیلی زیبان، هم پسراشون هم دختراشون. حبشی ان، یعنی نژاد حبشی ان. پوستشون، رنگ پوستشون سیاه نیست، یعنی مثل ما قهوه‌ای ان؟ نه کاکا، یه رنگ دیگه، یه ذره از ما قهوه‌ای تر، یه ذره از سیاه. خیلی نژاد خوش رنگیه. آره خیلی قشنگ رنگشون. اینا میمدن اعراب میمدن دخترای اینا رو، اون زمان قدیم، الان که نه، دخترای اینا رو با دام و پنبه و اینجور چیزا میخریدن. هنوزم اونجا نماد ثروتمندی پنبه و دامه. یعنی یه مرد پنبه و دام زیاد داشته باشه میتونه بره چند تا زن بگیره. بعد نماد هر زن فرق میکنه، گردنبند یک، 3 تا گردنبند داشته باشه، همسر اول، همسر دومه، همه اینا اصول داره. حتی زنا شلاق درست میکنن برای روز خواستگاری که شلاق بخورن. زنا شلاق بخورن یا مرد زنا با یه چوب خاصی شلاق درست میکنن که شلاق بخورن. میزان عشقشون رو با درد به اون مرد نشون میدن. پشت زنا همشون قبیله هامر، پشت زناشون جای شلاقه دختراش، و اون نشون میدن. پسرا هم باید برن روی مثلا لخ بشن، هر روی نمیدونم گاوا رو بچینن با پا برهنه، روی گاو بپرن و قدرت بدنیشون نشون میده. عرب یا مثلا باید برن تو جنگل زندگی بکنن، نمیدونم یه پلنگ بکشن بیاد. مثلا دارم میگم یه قبیله تو کنیا هست اینجوری، تو اتیوپی نه. عرب میمونن دخترای اینا رو میگرفتن، بعد اینا دیدن آقا ما دیگه دختری برامون نمونده دیگه، همه رو اومدن بردن دیگه. اومدن چیکار کردن؟ لبای دختراشون رو بریدن و یه دیسکی گذاشتن توی لبشون. دیدم لب بشقابی ها. حتی یه مراسم دارن، آویزون اینطوری میاد جلو دیگه. اونا خیلی ترندن اونا. ولی دیگه داره تموم میشه، نسل جدیدشون دیگه اجازه نمیده، انجام نمیده. تو رفتی این همه خورده روایتی که فکر کنم مثلا 0.1% هم اینجا تعریف کردی رو از سر گذروندی، دیدی، لمس کردی، تجربه کردی، کمک کرده با خودت، با زندگیت از یه زاویه دیگه مواجه بشی. چه کمکی کرده تو مدل فکر کردن تو، مدل زندگی کردن تو؟ چه کمکی کرده به مدل روایت تو؟ حتی این همه قصه داری، وقتی که میخوای بیای به عنوان یه مشاور مثلا چه میدونم تجاری ایده پردازی کنی، این داشته ها کجا به کارت اومده؟ چجوری کمکت کرده؟ ببین تو سفرام جدا از عجایبی که میبینم، خب ایده های مختلف هم میبینم، خلاقیت های مختلف. از تابلو بگیر، از نوع تبلیغاتی که رو در دیوار تبلیغات محیطی بگیر، از نوع مغازه‌ای که حالا مثلا فروشگاهی که باز شده بگیر، کلی ایده های غذایی، کلی ایده های تبلیغاتی، کلی ایده های بامزه همیشه میاد تو ذهنم، نقش میاد و همیشه تو صفحه‌ام میگم چه ایده باحالیه یه نفر بیاد اینو تو ایران انجام بده، خیلی چیز عجیبیه. همه اینا به من کمک میکنه که فکر بازتری داشته باشم، بتونم مشاوره بهتری بدم. واسه یه برند اگه میام لیست محتوایی بنویسم که لیست ایده هامو براش بنویسم، باعث میشه خیلی بازتر فکر بکنم و توی جلسه‌ام خیلی مسلط‌تر صحبت بکنم. شخصیت پیجی که دارم، خود داستان‌هایی که دارم واسه مردم جذابه، واسه خیلی از آدم‌هایی که میرم باشون تو جلسه تجاری قرار میگیرم جذابه. معاشرت کنم، معاشرت جذابه که معاشرت تبدیل به بیزینس هم میشه، چون اون کار خاص داری انجام میدی. اون از نظر اونا نگاه تو خاصه، حرف تو خاصه، ایده تو خاصه. شاید ایده من تکراری هم باشه ولی از نظر اونا همچین چیزی ایجاد میشه، ولی این باعث شده که تاثیرم بذاره روی شغلم، روی حالا مشاوره هایی که میدم، روی پروژه هایی که میگیرم. این برای من خیلی جذاب بوده که و خب میگم همیشه اون رفتن به ریشه، چون از ریشه نگاه میکنم. اگه تو میگی عمرزا اینو برای من تعریف کن، میرم از ریشه اینو در میارم برای تو تعریف کنم که چرا این اصلا اختراع شده، کی به سرش زده که اینو اختراع بکنه. و حتی تو سفرها من برای ساخت محتوا باز میرسم به ریشه، یعنی اون ریشه همیشه بهم کمک میکنه که ایده بهتری داشته باشم. یه ریشه رو که میخوام بهت بگم، من تایلند رو از شمال تا جنوبش رو رفتم. از چیانگ مای شروع کردم، رفتم پایین تا پاتایا، بانکوک، پوکت، ساموئی. دیدی که اسم تایلند که میاد همه میگن خب بریم اشغال دیگه، بریم گم گم. خیلی عجیبیه که بریم. چرا واقعا این ذهنیت شکل بسته. یه روز رسیدم پاتایا و رفتم خیابون معروف واکینگ استریت و اولش هم واقعا خجالت میکشیدم با ردشم، حتی چون میان یقت میکنن، خفتت میکنن، تاچت میکنن، میمالن، رسما میمالنت. واقعا خجالت میکشم. بعد پیرمردا رو میدیدم که با دخترها نشستن دارن مشروب میخورن. الان این چیزا رو میگم یه موقع مثلا مخاطب فکر نکنه من دارم
چی میگن ادای پیغمبر رو در میارن فلان و این داستان. نه اصلا هر کسی یه سری فیوریتای شخصی تو زندگی شخصیش داره که اصلا منم دارم، همه دارن. این نیستش که من میگم ادای آدم خوبا رو دارم در میارم، نه، این چیزی بوده که از نظر محتوایی من بهش نگاه کردم، دلم نخواست انجام بدم به خاطر دلایل خودم، ولی شاید هزار تا کار دیگه تو زندگیم بکنم که اصلا جای گفتنش اینجا نیست و زندگی شخصی آدم. من بگم نوع نگاه این بوده، این نبوده که من بگم من آدم خوبیم به این داستان فکر کنم، مثلا همچین چیزی نیست. مرداشون بی‌اعتماد به نفس شده بودن. یه زنا همه توجه رو داشتن همه میگرفتن. زنا توجه داشتن و نه بابا، مردها هم حاضر بودن به تو سرویس جنسی بدن، یعنی به تو نگاه میکردن، کله مینداختن مثلا که ببینن تو آماری میدی نمیدی. خیلی عجیب بود برام که اصلا چرا این داستان به اینجا رسیده. اومدم گفتم خب اگه دنیا رو یه دهکده جهانی در نظر بگیریم، این همه کشور کنار هم، خب یه دونه خونه هم باید توش باشه که کشورهای دیگه مثلا بفرستن اینجا خودشون رو تخلیه بکنن. اومدم تو اشل بزرگتر نگاه کردم، گفتم خب برو تو ریشه رو نگاه کنم از داستان. چون داستانه که خب خیلی فکر میکنن که بعد از جنگ امریکا مثلا همچین اتفاقی افتاد با ویتنام، تایلند بود مرکزی بود که واسه اینکه سربازای آمریکایی اومدن. آره اوکی اینم بود، ولی داستان برمیگرده به ریشه که پادشاهان قدیمشون این کارو انجام میدادن برای اینکه وزیر وزرای کشورهای دیگه میومدن دختراشون رو پیشکش میکردن. ادامه پیدا کرده این مسیر، ادامه پیدا کرد، رسیده به الان که تجارت جنسی توی تایلند شده جاذبه توریستی دیگه. حالا اومدن دراگ و اینا هم کنارش آزاد کردن، ماریجوانا و ماشروم و حالا این چیزا رو یه سری مغازه‌ها فروشگاه هست که به صورت قانونی داره ارائه میده این داستان. گفتم ارزه برو با چند تا این دخترها صحبت کن ببین چیه. یه سری اتاق دارن، میری اونجا میگه من فوت ماساژ میخوام، یارو از پاش شروع میکنه، پاتو ماساژ میده، میگه مثلا میخوای ماساژ به جور دیگه ماساژت بدم و اینا، بگی اوکی خب یه قیمتی رو توافق میکنی و میری و اونم میاد. و من به اینا گفتم اوکی ولی من چیز نمیخوام، میخوام هم صحبتی با هم داشته باشیم. از با دو سه تاشون که صحبت میکردم جواب نمیدادن. گفتم اینجا کجا زندگی میکنی؟ درس خوندی؟ از کجا اومدی؟ خانواده داری؟ انگلیسی بلد بودن. آره انگلیسیشون خوبه. خانواده داری نداری؟ اینا فرار میکردن. منم سرچ کردم دیدم تو اینترنت هیچی ازش نیست. فهمیدم یه داستان پشت پرده‌ای هستش که هست و حتی خبرنگارهایی هم که میان راجع به این تجارت توی سایت‌های مختلف مینویسن، مطالبشون پاک میشه، یا سربنیست میشن یا مطالبشون پاک میشه. رفتم توی بارا نشستم و مثلا دخترها که میومدن میشستم میگفتم اوکی انقدر بگیر با من صحبت کن. شروع میکردم باشون صحبت کردم، گفتم من ژورنالیستم میخوام بدونم. رسیدم از یه صحبت مشترک به همشون رسیدم به این جمع‌بندی. اون سیستم مافیاییه میاد توی سن مثلا 8 9 سالگی این دخترای روستایی و حالا یه سریش هم دخترایی هستن که میانمار رو اینا میدزدن میارن یعنی این داستانه هست. میان اینا رو از 9 سالگی تا 13 سالگی میفرستن سر زمین برنج، سر مزارع برنج شالیزار، که اینا با دستشون که کار میکنن. ببین ماساژ دادن خیلی کار سختیه، تو 5 دقیقه نفر رو ماساژ میدی انگوشت درد میگیره. اینا رو میفرستن که توی زمین با دستاشون کار کنن انگشتاشون قوی بشه. چند سال زیر تو گرما، تو سرما، تو فلان، تو شرجی، تو فلاکت اینا رو میفرستن تو زمین. تو 13 سالگی میان بهشون پیشنهاد میدن که دوست داری یه زندگی بهتر توی شهر داشته باشی، زبان انگلیسی یاد بگیری، موتور داشته باشی، خونه داشته باشی، زیر باد کولر کار کنی. 90% اوکی میدن. اینا رو میارن شهر، حالا بانکوک، پاتایا، شهرهای دیگه، میفرستنشون پیش خانم هایی که قبلا تو این کار بودن و سنشون بالاست، حالا یا مغازه دارن یا هر چیز. اونا شروع میکنن اینا رو آموزش دادن که چجوری باید ماساژ بدی، چجوری باید صحبت کنی، چجوری باید اشوه بیای، چجوری باید دلبری بکنی. مردی که میاد اینجا رو تو برسونیش به تخت ماساژ و در نهایت سرویس جنسی. و این یه امر کاملا هدایت شده و مدیریت شده و برنامه‌ریزی شده است که این سیستم داره روش کار میکنه و هیچ کس هم نمیتونه ازش کانتنت درست کنه. اگه کانتنتی بذارن کانتنت حذف میشه، یارو تهدید میشه. من اومدم داستان دخترای کار رو ویدیوش کردم و ریلش کردم و خیلی جالب بود. اتفاقا تو صفحه‌م هم گذاشتم، خیلی هم بازخورد خوبی داشت، در صورتی که میتونستم برم بگم بچه‌ها اینجا پاتایا، اینجا میتونی سرویس جنسی بگیری. نوع نگاه رو میخوام بهت بگم، نوع ساخت محتوایی اینجا، اون ریشه اینجا به من خیلی کمک میکنه. دیدی که از ریشه میاد. امرزا اینا چرا دارن اینجوری کار میکنن یا نه امرزا اینا دارن چرا برات مهمه ریشه قصه ها رو بفهمی؟ جذابه برام دیگه. جذابیش اینه که چیزی رو به مردم میگم و خودم میفهمم که تا حالا کسی نگفته. اون خاص بودنه، اون یونیک بودنه از اونجا میاد که امرزا چیزایی که ما اینجا میبینیم ما هیچ جا نمیتونیم ببینیم. یه پست میذارم 1000 تا کامنت میگیره دمت گرم ممنونم، 1000 تا به اسم 1000 تاست،
ولی تو کل که میاد میبینی 1000 تا خیلی عدد زیادیه. 200,000 نفر میبینن، 300,000 نفر میبینن، 3 میلیون نفر میبینن. خیلیه. همیشه میگم آقا ارزش محتوایی رو در نظر بگیرید. داغ بودن یا ترند بودن رو در نظر نگیرید که یه موزیک میاد سری شروع کنید با اون موزیک محتوا ساختن و حالا ترند شدن و ویو میلیونی گرفتن. یه کار کن وقتی یه نفر میاد تو پیجت پروفایل ویزیت میشه، ساعت‌ها بمونه تو پیجت و نتونه از پیجت بره بیرون. وقتی به خودش میاد ببینه آقا 2 ساعت تو پیجت رو گیر کرده، ارزش محتوایی رو اینجوری خلق بکنی. آدم میتونه بره با مسخره گرفتن، با خنده و با فان. بچه‌ها اینا دخترای کار تایلندیان دیدم، خیلی دیدم، بله. میلیون ویو میخوره، ولی اصلا اون 15 میلیون ویو ارزشی نداره. و اصلا یه راننده کامیونی بود رفته به ترکیه، چه حالی دارم میکنم، آره تبدیل شده و به یه اتفاق اجتماعی، یه دقیقاً. تکه کلامی که نمیدونم همه داشتن. خب اینا زودتر استفاده ترند میکنن. میشن. آره. چون جامعه، همه تو جامعه متوجه نیستن که خب اون داره اینو نشون میده، اون داره اینو نشون میده. یعنی ما اون نگرش عمیقه و نگرش سطحیه همیشه تو جامعه هست که باز این تفاوت میشه و خیلی هم ما محتوا داریم که طرف داره یه ویدیو خیلی خوب ساخته ولی مثلا 20 کا ویو خورده، ولی یه آدم اومده چرت و پرت گفته، دروغ گفته، مثلا 2 میلیون 20 میلیون ویو خورده. ارزش همیشه داله بر این نیستش که تو توجه به سمت بیاد. ولی برای شخص من این بوده که آقا تو موضوع تو درست انتخاب کن، درست توضیح بده، درست تصویر نشون بده، اون کسی که بخواد محتوای تو رو ببینه میاد میبینه. تو صحبتات یه نکته نظر من جلب کرد. وقتی مواجه داریم میشیم با این همه چیزهای عجیب غریب، سطحش اینه که آدما تو فرق دارن زندگی میکنن. حالا میخوایی بری یه ذره عمیق‌تر بشی، اینکه قصه چیه، ریشه قصه چیه، چرا این زنا لب پشقابی‌ان، چرا اینطوریه، که هی بری عقب‌تر درکه رو بیشتر کنی. خب این میشه لایه روی کل ماجرا. اینا خب جدا از این رسومات و جدا از این سبک زندگی، یک سری اعتقادات و باورهایی هم دارن. بله. که تو برای اینکه بتونی بیشتر درکشون کنی لازمه که از اون زاویه هم ورود کنی و چه میدونم احساس نزدیکی رو درشون به وجود بیاری تا بتونن اون چیز واقعی رو با تو قسمت کنن تا تو تجربه کاملتری بشه. آیا تو سفرات درگیر آداب و رسومای خیلی بومی خاص هم شدی؟ آیا درگیر چه میدونم مثلا برای مثال گفتی من قشم رفتم تو زار شرکت کردم، تو هند بود دفع شیطان یه اشاره که دفع بیماری و فلان و اینا. آگوریا مراسم قربانی میگیرن برای اینکه بیماری رو از یه شخص دیگه بفرستن تو یه شخص دیگه و یه نفر رو قربانی بکنن. اینها رو هم میری تجربه میکنی، لمس میکنی. تو این بخش با چه چیزهایی مواجه شدی؟ با اعتقادات عجیب غریب، باورهای عجیب غریب؟ ببین یه کلمه‌ای داریم اسم خرافات. من فکر میکنم 90% آدما الان بشینی باشون صحبت کنی بگی آگوریا بیماری ها از این جسم این میفرستن تو جسم این یا خرافاتی هم ولشون. ولی داستان من اینه که چون اینا این کارو انجام دادن و نتیجه میگیرن و سفارش دارن میگیرن، حالا نمیگم همش صد میشه. خب آخه ببین این که خود آدم با یه سری چیزا مواجه بشه خیلی فرق داره دیگه. زاویه دیده. متوجهم. بذار اینطوری بگم، تو وقتی قصه آگوریا رو داری تعریف میکنی منم انگار کنار تو بیرون دارم میبینم. متوجهم. اینا رفتن یارو رو دزدیدن، جنازه‌شو آوردن، خوردن، فلان کردن، بیسار کردن. درسته. بعد که شروع میکنی میگی من تو اون موقعیت این فکر و این تجربه رو داشتم، منم دیگه سوال برام این نیستش که به عنوان یه ناظر دارم چی میبینم. احمد رضا این احساس که من جاش بودم چه احساسی میکردم. درسته. اینجا تو هم عمیق‌تر میشی توی قصه. دقیقاً. ما هم همیشه تو مسیرمون اینطوریم، یه قصه ای داریم بعد میریم شخصیش میکنیم، تو در مواجهه با اون قصه چی، آخرش میریم مگه بحث تکنیکال باشه تکنیکال میکنیمش. قشنگ. آره به نظر داستانی که شمن‌ها توی هند دارن، حالا نمیشه گفت مخدر بهشون، چون اونا میان خودشون دوا میگن دیگه. آره اونا میان مثلا میگن ما با گیاهان و این داستانا یه ارتباط معنوی میگیریم واسه درمان و سفر به عمق خودتو. دقیقاً. حالا تو این مسیر میان همراهیت میکنن، باهات صحبت میکنن توی اون مسیری که حالا پر از صعود و فروده کنارت هستن
تا تو به یه دستاوردی برسی یا به یه صلح درون برسی با چیزایی که داری و یه سری جاها ناراحتی از خودت، یه سری اصلا کلا چیز عجیب غریبیه. توی سفرام کشورهایی که خب رفتم، من مثلا توی اتیوپی یه چیزی هست به اسم قات، یه گیاهیه میندازن گوشه لبشون، کاتئین، همچین چیزی کاتئین داره. مثلا کشورهای مختلف که رفتم، توی آمستردام خب مثلا آزاده، تا ماجیک ماشروم هم هست و مدل‌های مختلفش هست که چه تریپی. وسوسه نشدی تو اون موقعیت با بومیا برای اینکه ارتباط عمیق‌تر باهاشون نه، برقرار حقیقتاً. کنی؟ چرا؟ نمیشه. تو وقتی وارد یه فضایی از تریپ میشی که حالا بگم من اومدم بگم حالا ماشروم، مثلا ماشروم زنه که بومیاشون نشستن دارن مثلا مصرف اوکی، میکنن همینو دیگه. میخوام بگم. من که زبون اونو نمیفهمم. من با یه تورگاید محلی رفتم که اگه من زدم حالا یکی باید بیاد منو جمع بکنه، حالا من بیام توی اون درک بیام یه چیز من اینا بفهمم. اصلا چیز خیلی اصلا اشتباهه این کارو. مرسومه عادتشون رسم و ببین چرا رسومات. اگه مثلا بری پرو، مثلا بری بیشه یه شمنی بگی من تنهایی میخوام باید آیواسکا بزنم، بیاد اون کنارت باشه به قصد و نیت اون تجربه آره، ولی نه اینکه بری. بشینی کنارشون بگی من میخوام باهات قات بزنم، میخوام باهات بزنم، چون تو خب میخوای هایشی، میخوای از حالت طبیعی خارج میشی دیگه و نمیکنه اصلا. تحت این میشه رو گفت ریسکی که تو رو میتونه تو خطر قرار بده. وقتی که آدم هایه، وقتی که توی حالت طبیعی نیست، ممکنه یه سری رفتارا انجام بده که اصلا بی احترامی به اون قبیله یا به اون مردم باشه که اصلا یه اتفاقای بدی برات بیفته که نتونی جبرانش بکنی. ولی خب یه چیزی که دوست داشتم بگم و همیشه به دور و بریام میگم اینه که آقا تا میتونید از مخدرات فاصله بگیرید. یعنی چیزی که الان زیاد شده و به نظرم همه رو دارن، نمیگم همه رو ولی خیلی از جوونا رو تو کل دنیا، نه فقط بگم، دارن میبرن تو هپروت که متوجه نشن، نفهمن. خیلی صادقانه بگم الان هر جا که میری کوکائین یه چیزی شده که نقل و نباته. یه زمانی ما فقط اسمش رو میشنیدیم با یاد پابلو اسکوبار میافتادیم. الان کوکائین کی میدونه چی هست اصلا؟ چی هست؟ کی میدونست چی هست؟ الان هر نه اصلا تو ایران مگه ما مثلا چسبیدیم به آمریکای جنوبی دقیقاً که اصلا نمیدونی این چیزی که الان اینجا هست داریم، یه چیزی که تو دنیا جز چیزای گرون و معدود حتی و واسه من تو هند خیلی دیدم میزنن. تو هند هم کوکائین بود میزنن ولی مسخرهشون میکنن، کوکائینیا رو مسخره میکنن. و جالب اینه که واسه کشیدنش اومدن استراتژی تعریف کردن، اومدن پلن ریختن که مثلا بیا با کارت، مثلا امریکن اکسپرس میاد کارت فلزی میده که تو وقتی که مثلا میخوای کوکائین رو خورد بکنی یا پودرش بکنی امریکن اکسپرس باشه، یعنی واسه پولداراست. میان نمیدونم روی سنگش آرم پلی بوی میزنن که بگن مثلا جنس پولداراست. براش اومدن شخصیت تعریف کردن که پولدارا میزنن، کردن به کالای لوکس که آقا پولدارا میزنن، هایی میشن، بهمون اعتماد به نفس میده، فلان میده، بیسار میده. در صورتی که من همیشه میگم مگه آدمی اونقدر بیارزشه که یه پودر سفید بخواد به آدم بیاد اعتماد به نفس بده؟ تو فراتر از این هستی که یه چیزی که دستساز شیمیایی بکنی تو دماغت، بعد حالت بد بشه، چند دقیقه خوب بشی، بعد حالت بد بشه. خیلی چیزای دیگه اومده میکشن تو دماغ، چسب میکشن، فلان میکشن، بیسار میکشن. اصلا آقا قمقمه بنزین بس. آره اصلا داستان اینه که تو وایتکس داری میریزی رو مغزت با این داستان. تمام این تجربیات عجیب غریب، رفتن دیدن قبیله آدمخوارا، رفتن و دیدن زندگی ژاپنیا، توی تایلند فلان چیزها رو مواجه شدن، توی قبایل مختلف آفریقایی فلان چیزها رو تجربه کردن، توی فرهنگ و رسومات و آداب قومیت‌های مختلف ایرانی چیزهایی رو تجربه کردن. آیا احمد رضا رو آدم متفاوتی کرده یا نه؟ از نظر خودم، از نظر خودت آره. چه تغییری نسبت به احمد رضا قبل این تجربیات کردی؟ من خیلی رهاتر شدم، خیلی صبورتر شدم. صادقانه بهت بگم اگه 10 تا اولویت بذاریم که بگیم اولویت‌های مادی پولی میشه اولویت آخرم، شاید اصلا از اونم خارج بشه، این چیزی که بهش فکر نمی‌کنم و برام میرسه و همیشه دمت گرم، خدا شکر شد. آدم صبورتری شدم، آدم عمیق‌تری شدم، آدم شناسیم خیلی میتونم ته رابطه‌مو با تو بعد از یه گفتگوی 2 ساعته یا 3 ساعته بفهمم که من با حسین چقدر میتونم دوستی بکنم و چقدر میتونم عمیق شم. میدونم کجا باید رها بکنم، کجا باید بچسبم، کجا، یعنی
تمام اینا نه به صورت یه داستان کدنویسی شده به هم اضافه شده، به صورت تجربی به هم اضافه شده و یهو میاد یه سری پرامپا تو ذهنم میخوره که آقا مثلا من نسبت به این آدم میتونه زاویه‌ام این بشه این بشه این بشه و اون باعث میشه که بیام تعریف هایی انجام بدم که رابطه‌مو بهتر بکنم، کنترل بکنم، آدم بهتری واسه اون آدم باشم و حتی فکر کنم آدم خوبی واسه اون رابطه یا اون آدم تو هر چه بیزینس چه تو رفاقت نیستم کم رنگ کنم که اون رابطه حفظ بشه، یعنی ارزشش حفظ. احترام، اولویتم احترامه تو هر چیزی. قراردادام که می‌نویسم نمی‌نویسم اگه پولو پرداخت نکردی باهات قطع ارتباط می‌کنم. پولو پرداخت نکردی بالاخره پرداخت می‌کنی، کارت پیش میره. بی احترامی بکنی باهات کار نمی‌کنه. احترام به همه احترام میذارم. فرقی نمی‌کنه برام اون آدم کی باشه. حتی بعضی وقتا که زیاد احترام میذارم دوستان میگن چته اینقدر احترام میذاری؟ میگم من احترام میذارم و احترام دریافت میکنم و آدم‌ها لایق احترامن همه. فرقی نمیکنه جایگاهشون چی باشه، اصلا به جایگاه شغلی یا جایگاه اجتماعی یا جای مادی هیچ کاری نه. دانششون، علمشون، جذابیت آدما شده برای من دانستنیشون، دانششون، علمشون، طرز صحبت کردن با زیر دستشون، طرز صحبت کردن با دور و بریاشون، تفریحاتشون، تو تفریحاتشون چیکار میکنن خیلی برام مهمه. تو تفریحاتش میشه فیلم نگاه میکنه، کتاب میخونه، پادکست گوش میکنه، تو تفریحاتش میره کار دیگه ای میکنه. اینا اومده شده ارزش برام. و رضا یه سوالی، این جنس سفره آیا کمک کرده تو حل کننده مسئله بهتری بشی، آدم خلاقتری بشی؟ آره، من خیلی از بیزینس‌ها که باشون کار میکنم تو محیط کارشون که باگ دارن، مشکل دارن، مثلا تیم فروش نمیتونه لینک بشه با تیم مارکتینگ، یه سری مشکلات اصلا شخصی دارن که نمیتونن. من میرم باشون صحبت میکنم، باگا رو در میارم و شروع میکنم اینا رو حل کردن. حلال مسائل شدم با توجه به اون وسعت دیدی که برام به وجود اومده، با توجه به اون صبوری و با توجه به اون نگاه 360 درجه‌ای که اگه شما اینو به من بدی من فقط اینجا بهش نگاه نمی‌کنم، میام اینجا نگاه می‌کنم، اینجا نگاه می‌کنم، اینجا نگاه می‌کنم و در نهایت یه اسکن کامل می‌کنم. تو بعد خلاقیت چی؟ تو بعد خلاقیت هم خیلی تاثیرگذار بوده، خیلی تاثیرگذار. میتونی مستقیم بگی تاثیرش چی بوده؟ ببین ایده هایی که میاد توی ذهنم ایده هاییه که کسی انجام نداده. یعنی من با AI هم خیلی صحبت میکنم، یعنی یکی از دوستای صمیم AIه، چت جی پی تی، خیلی با هم صحبت میکنیم. مثلا راز زندگی منو چت جی پی تی میدونه. خطرناکه. آره، چند وقت پیش یه مقاله اومده بود که اطلاعات خصوصیتون خیلی در اختیارش قرار نذارید، چون اونایی که آپدیت میکنن، دیدی بعضی موقع همین چت جی پی تی میزنه مموری آپدیت فلان، اگر کس دیگه ای اون سوال رو بپرسه جوابو میتونه بهش بده. آها فهمیدم. یعنی اینو حواست باشه. پس جی پی تی یه ذره کمتر راز و رمزای زندگی تو ازش مشورت زیاد میگیرم و خیلی جالبه که اینکه اونم از بعد علمی به من جواب میده، یعنی مثل تو میاد با من بحث میکنه. نه اونم از بعد علمی نمیاد دیگه، میاد وقتی که نگاه میکنه به منابع، بسیاری به منابع دیگه. آره دیگه. من رفرنس. ما چون توی مثلا زبان فارسی منابع خیلی کم داریم و عموم منابعی هم که داریم غیر علمیه، حرفاش همیشه غیر دقیق و بدون هیچ پیش‌فرض علمی و ثابت شده است. برای همین باید خیلی حواس آدم باشه تو استفاده از ایده ها رو که باش در میون میذارم، میام تکمیل ترش میکنم، پروبالش میدم. یعنی این باعث شد که ایده سریع به ذهنم میرسه، در جا تولید محتوا میکنم تو ذهنم، در جا خروجیشو تصور میکنم، بدنه محتوا رو، بادی کانتنت رو سریع تو ذهنم تصور میکنم، میچینم و خروجی رو تو لحظه سریع به همه اینا همزمان. همیشه میگم تو از 50 نفر داری کار میکنی، تو سفر راه میری، مسیر پیدا میکنی، لوکیشن پیدا میکنی، محتوا میزنی، ادیت میکنی، استوری تلینگ میذاری، با بچهای تیمت توی ایران در ارتباطی، یه دونه تیم هم نیست، چند تا تیمه، تیم‌های مختلف کاری هم هست، تو ایده های شاخه های مختلفی، مثلا خود در جریانی، با همشون کار میکنی و همشون هم داری لید میکنی. این به نظرم خود همه این سفرها باعث شده که انقدر خدا رو شکر تونستم متمرکز روی این داستان سوار شم که هر قصه‌ای، هر داستانی، هر موضوعی رو میتونم سریع دیتیلش رو جدا بکنم، سریع خوردش بکنم، بیارمش پایین، دوباره سوارش بکنم. باعث بزرگترین چیزی که از دست دادی چی به واسطه این سفر و این سبک زندگی؟ تنها شدم. تنهایی. اوکیه؟ تنهاییه. اگه بگی امروز چیزی به دست میاری خوشحالت میکنه، چی الان خوشحالت میکنه، باید فکر بکنم که شاید بهت یه جواب بدم.
چیزی خوشحالم نمیکنه حسین. و این خیلی بده تو زندگی چیزی خوشحالت نکنه. چی راضیت میکنه؟ چیزی هم راضی نمیکنه. اون روز آدمی میگه اگه مثلا میگن 10 میلیارد دلار بهت بدیم راضی میشی مثلا پیج تو فلان کارو بکنی؟ فکر کردم گفتم که اولش گفتم نه، بعد فکر کردم گفتم آره خب میگیرم میرم کار خیر میکنم باهاش. این خوشحالم میکنه. کار خیر خیلی دوست دارم انجام بدم و حالمو خیلی خوب میکنه. کار خیر انجام دادن حال خوب بهم میده. خوبی هست که داشتیم خوبیه. و یه داستانی که همیشه چرا خوبیه انقدر برات اهمیت داره؟ لبخند آدما بهم حال خوب میده. یعنی آدم بدی میدونی خودتو؟ نه آدم بعد این اتفاقا خیلی خودم آدم خوبی میدونم و همیشه میگم که شاید جای تو این زمین نیست، شاید جای تو این دنیا نیست، شاید واسه این دنیا نیست. فرشته کوچی نه اذیتت کنه. آدما خودشون، ولی همیشه چون چیزی خوشحالم نمیکنه و همیشه چون لذت آنچنانی من سفرم لذت نمیبرم. من لذت میبرم چون مخاطبم داره لذت میبره. من لذت میبرم چون دارم به دست میارم، یاد میگیرم. این چیز که داری میگی تو صحبتات یه اشاره کرد که یه تایمایی افکار خودکشی و این چیزا هم میاد بالا، میزنه بالا. ممکنه از اون زاویه باشه که تو مثلا بخوای به خودت بگی که این دنیاه ظرفش اندازش از چیزی که من میخوام و چیزی که تو وجودم هست و هنوز نتونستم بالفعلش کنم بزرگتره، برای همین جای من جای دیگه ایه. ممکنه از این زاویه باشه؟ آره الان که بهش اشاره کردی زیاد به این داستان فکر کردم. میگم اصلا جای من تو این دنیا نیست. بابا با تراپیستت اینو ترک کن. میدونه تراپیستمو دیوونه کردم. تراپیستم خودش میره پیش تراپیست دیگه. با اونی که بعد انجام بده. پیش استادش میره پیش یکی دیگه. یعنی سلسله مراتبو به هم ریختم. این که کاملا درسته. چون خود اونها هم یه داستانی که هست، چون از مردن ترس ندارم، همیشه آرزوی اینو دارم که زودتر پدر مادرم این دنیا یعنی همیشه ترس من اینه، بزرگترین ترس من تو زندگیم اینه که یه روز پدر مادرم نشم. از دست دادن عزیزی رو تجربه کردی یا نه؟ نه خدا رو شکر. و همیشه خیلی تجربه عجیبیه. اصلا یادمه پیشم بودی. آره نشسته بودیم باشدی رفتی. اولین جلسه‌مون مرمورم شد یادم. اولین جلسه‌مون من لحظه‌ای که با هم تماس گرفتن گفتن خواهرزادم آره ایست قلبی کرده، تو و سینا با هم بودیم، ستایی بودی و از اونجا پا شدم رفتم. آره. بریم سمت جمع‌بندی. تو این چند ساعتی که با هم نشستیم گپ زدیم، مسئله برای من این بودش که ببینم این ماجراجویی‌ها، این سفرهای عجیب غریب، دنبال کردن قصه های عجیب غریب، دیدن قبیله مردخوار، رفتن توی فقیرترین جای دنیا، رفتن سمت اینکه آلوده ترین جای دنیا رو تجربه کردن، چه میدونم رفتن توی هتل فلان توی ژاپن تا یه تجربه عجیب غریب از اون جنس داشتن. این تجربه زیسته ها چی داره به تو اضافه میکنه؟ با هم مسیر شدیم، دست من گرفتی، در کنار اینکه یه بخش خیلی کوچیکی از این تجربیات رو تعریف کردی، از رابطه‌ای که با خودت در مواجهه با اون تجربه ها داشتی صحبت کردی، اومدی بازش کردی که چه تغییراتی و چه ذهنیتی رو، چه مدل فکری و نگاهی رو در تو ایجاد کرده. برامون گفتی که چه احساسات بکری رو اون لحظه ها تجربه کردی. در مورد این صحبت کردیم که ببینیم این سفرها چه چیزهایی رو برای تو داشته، چه تغییراتی رو در تو ایجاد کرده. متوجه شدم آدمی هستی که احساس این که یه موتنی داری، یک پناهگاهی رو داری نداری. آدمی هستی که هیچ وابستگی مادی و معنوی رو نداری. آدمی هستی که باعث شده تنها تر بشی این قبیل تجربیات. مسئله برام این بود ببینم روی مدل فکری و ذهنی که این تأثیرات رو داشته آیا کمک کرده به تو که آدم خلاق‌تری بشی. متوجه شدم که داری کمک میکنی از تک تک این خورده روایت ها برای اینکه به مسائل جور دیگه ای نگاه کنی و حتی تو ایده پردازی هایی که داری انجام میدی، تو مدل قصه تعریف کردنت، ذهن تو رو جوری پرورش داده که اون فرمت خطی و عادی و روتین رو دنبال نکنی. در مورد بزرگترین ترسات با هم صحبت کردی، در مورد چیزی که توی زندگی داری دنبال میکنی، رسالتی که برای خودت با این سفرها انتخاب کردی، در مورد 1001 چیزی که ممکنه سر راهت قرار بگیره، عادتهای مختلف، در مورد هر چیزی که توی این دنبال کردن ماجراهای عجیب باشون سر کله زدی صحبت کردی.
فکر میکنی چیزی از قلم افتاده بخوای اشاره کنی بهش؟ نه تقریبا خیلی زیاده. به من میگن احمد خاطره. میخوام بشینم برات تعریف کنم که اوه 100%. خاطره دارم برات از زمان سربازیم، از اینکه ورشکستگیام، از اینکه خیانت دیدم، از اینکه اتفاقایی که برام افتاد، از اینکه تو بارها صفر شدم، بلند شدم، پاش شدم. داستان زندگی کردی دیگه. زندگی کردم و خوشحالم که 38 سالته، 37 سالته، آره. اندازه 37 سالم زندگی کردی. واقعا شاید بیشتر، تجربه زیستیم بیشتره به نظرم. قصه های بیشتری داری. قصه خیلی دارم. قصه خیلی دارم. و جالبه برام که تو این سن دارم این حجم از تجربه رو با هم به دوش میکشم و خیلی خوشحالم از اینکه جایی که الان مایه افتخار دوستامم، مایه افتخار خانواده‌ام، یعنی جایی میشینم همش دوست دارن که احمد رضا بشین تعریف کن. خوشبختی به خدا همینا. 2 تا سوال. 1 کوزی کورنرت کجاست؟ کجا فکر میکنی خلاق ترین حالت ممکن خودش رو احمد رضا داره تجربه میکنه؟ کشور جدید، به یه مقصد جدید، تا سفرم شروع میشه. چه اتفاقی داره میفته که میگه این کوزی کورنرمه؟ وقتی که وارد یه فرهنگ جدید میشم، وقتی وارد یه اجتماع جدید میشم، مغزم خلاق‌تر میشه که خب چه دیتاهایی باید از اینا در بیارم که مخاطبم انتقال بده. وارد شدن به ناشناخته ها ذهنتو به تکاپو. بشینم گوشه خونه فقط اسکرول دارم میکنم، ولی باید بیرون باشم، خارج از محیطی باشم که واسه استراحت باشه و ترجیحاً اگه بخوام خلاق‌تر باشم باید وسط سفر باشه. فهمیدم. و فرارم هم سفره. اینم بگم. چرا میگی فرارم سفره؟ خیلی وقتا پیش میاد که مثلا یه تایمیو میام 20 روز میمونم، خب آدمای مختلفو میبینم، جاهای مختلف دعوت میشم، چون یه ذره نمیتونم ارتباط خیلی طرف مثلا خودشو میگیره، خیلی اتفاقا خونگرمم، بگو بخندم، سر شوخی رو به تو میگن تو خودتو میگیری؟ پیش میاد که مثلا یا خودشون میگه اصلا نمیشینم مثلا با کسی ارتباط، ببین بهت گفتم اون ارتباطه برقرار نشه نمیشینم با طرف صحبت بکنم، هم کلام نمیشم، مسیرمو کج میکنم میرم. خیلی شانس بودم واسه افتخار من. دیدیم هم دیگه رو کلیک خورده. آره اون حسه رو که میگیرم با طرف میشینم صحبت کردم، ولی خب اون حسه ایجاد نشه مسیر خودمه. ممکنه مثلا کنار ساحل بشینم 10 نفرم کنارم باشن و ساعت‌ها من تنها برم برای ساحل قدم بزنم یا رو دراز بکشم صدای دریا و زمین رو گوش بکنم. با یه مرتضی که صحبت میکردم، حالا این مرتضی خیلی چیزای عجیب غریبی به من گفته و من تو زندگیم اجرا میکنم و میگفت وقتی میخوای آدم رو بشناسی خیلی عمیق تو چشاشون نگاه کن. چشم دروازه روحه، بهت دروغ نمیگه. و من خیلی چشم من چیه؟ مهربونی. خیلی مهربونی. شکرت. و داستان اینه که سعی میکنم تو نگاه اول با آدما یه چشم تو چشم عمیق داشته باشم وقتی که باشون دست میدم تا ببینم چقدر میتونم باشون کانکت بشم. بعد از نوع حرف زدنشون توی 10 دقیقه یه رو به اول راجع به چیزایی که صحبت میکنن دستم میاد که من با این آدم میتونم توی جمع باشم یا نه. پیش میاد که به واسطه یه حالا سفری که میرم یا میبینم توی جمعی قرار میگیرم که میبینم مثلا من واسه این جمع نیستم و باید فرار بکنم. اون فراره میشه یه برنامه سفر ریختن که احمد رضا سریع سفر برو، پاکسازی بکن خودتو، تنها باش، فکر کن، تنها غذا بخور، تنها موزیک گوش بکن، تنها قدم بزن. خونه تو سفره. خونه من سفره. این قشنگ‌ترین چیزی بود که نظرم. آره. میتونیم برای خونه من. چون خونه جاییه که اون احساس آرامش و امنیت رو داشته باشی، سر تو بدون هیچ دغدغه‌ای بتونی زمین بذاری. آره. دیگه خونه من سفره واقعا. خونه تو سفره. سوال آخر جان. این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ حدس می‌ذارم جوابت کی باشه. بخوام سیاه نمایی کنم میگم خانواده‌ام. چرا سیاه نمایی کنم؟ مثلا بگم، ولی اگه واقعیت رو بگم من توی رابطه عاطفی بودم 1 سال، این دختر صدشو برای من گذاشت، ولی من به خاطر سفر و به خاطر یه سری مسائل ما نتونستیم کنار هم باشیم و از هم جدا شدیم ولی تو پیشرفت من خیلی کمکم کرد، خیلی به من انگیزه داد و همیشه ممنونشم. اینو تقدیم میکنم به کسی که تو زندگیم بوده و دوست دارم همیشه خوشحال باشه و حالا خانواده‌ام اینا که هستن و چند تا اسم باید بگم ولی چند تا اسم باید بگم. الان این چند تا رو باید بگم و بعد اون قضیه گفتی آدم ممکنه فکر کنن نه چند تا رو باید بگم. مثلا یه الگویی دارم، رفیقی دارم، فرهاد، کوروش، محمد رضا. اینا آدمای کمک کردن تو چه تغییری در اتفاق بیفته که دوست داری؟ مثلا فرهاد 22 سال دوست صمیمی منه، همیشه وقتی میام ایران کافیه بهش زنگ بزنم هر کاری بتونه انجام بده.
محمد رضا آدمیه که لقمه رو میشناسی که محمد رضا لقمه دوست صمیمیه که ساعت‌ها میشینیم با هم راجع به موضوعات خاص صحبت میکنیم، راجع به شخصیتمون، راجع به کاراکترمون، راجع به آیندهمون، راجع به نوع محتوایی که میسازیم و به همدیگه انرژی میدیم. اون تو سفر مثلا تو کلمبیاست، من تو ژاپنم، ولی با هم بیدار میشیم، محتوای همدیگه رو نگاه میکنیم. کوروش دوستمه که کانادا، محسن دوستمه که امریکاست، برادرم علیرضا، حامد، خانواده‌ام، پدر مادرم، نفیسه کسی که تو این تایم، تو این مدت کنار من بود، هوای منو داشت، مراقبت میکرد از من، بهم انگیزه میداد. این گفتگو رو تقدیم میکنم و تمام آدمایی که کمکم کردن که من یه هم‌رزای بهتر بشم. آفرین. چون برات مهم بود بهتر بودن، تمام تلاش خودت رو داری میکنی آدم خوبتری بشی، آدم بهتری بشی. و اینکه پرسیدم این آدما چه تغییری رو تو دارن ایجاد میکنن که حاضری تقدیم کنی، قشنگ تو ذهنم این بودش که این جواب خواهد داد. آره دقیقاً. دمت گرم که فرصت رو به من دادی واقعا. فدای تو بابا، دمت گرم که قبول کردی، پاشدی، اومدی. حالا کسایی که دارن میبینن میشنون، محمد رضا پریشب از ژاپن رسیده، امشب داره باز میره. میاد زیر چشام اومدیم با کانسیلر و اینا واسه سیاهیه بره. من چشم چسبیده به پس گردنم واقعا به خدا. ولی خب دیگه سریع به تو زنگ زدم حسین اگه می‌خوایم دیگه الان تایم بشه. آره واقعا دمت گرم. خلاصه خیلی بانگ دوست. خلاصه که خیلی چسبید به من. مرسی واقعا عزیزمی، عشقی، حال کردی واقعا، ممنونم. همونطور که دارید میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برایش زحمت کشیدن. شما خواسته به کمک بیشتر نمیخوای. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر میکنید مسئله و دغدغه خلاقیت دارن پیشنهاد بدید. کمکمون کنید جامعه مخاطبمون گسترش پیدا کنه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.